خیلی مواقع اینجوری یادم میفته که یه جایی که قراره یکی منو معرفی میکنه یا یه حرفی میشه، یاد این میافتم که من نقشم چیه توی یه شرکت. در غیر این صورت مدام درگیر اینم که چه کارایی رو واقعا باید انجام بدم، الان این اینجاست، باید چی کار بکنم، اینجای درستیه، این آدمه اینجوریه، ما داریم این سمتی میریم، 2 سال دیگه تو چه وضعیتیه. یعنی مواقع کمی میشه که بیام از بیرون به خودم نگاه کنم و بگم او من به عنوان یه آدمی که اینجوری هم ندایی که اینجا وایسادم باید الان این مدلی باشم. به کورنر ندا صحت خوش اومدی. ندا از نتبینا اینجاست. امروز با هم در مورد تأثیر جنسیت بر مدیریت یک آژانس تبلیغاتی گپ زدیم. داریم میخوام بگم که خب این قضاوت همینه که خب یهو که آدمی میفهمه که مثلا من شغلم چیه یهو شوکه میشه. برای مسئله این بود که بدونم چه فضاهایی رو تجربه کرده. آیا نگاه جنسیت زده با توجه به ویژگی‌های شخصیتی که داره داشته یا نه؟ من خودم بخوام بگم خیلی بیشتر وایب مثبت رو جذب کردم تا منفیه، نه اینکه منفی وجود نداره. در مورد خلاقیت صحبت کردیم. به عنوان یک مدیر خلاقیت چجوری داره فکر میکنه، چجوری تصمیم گیری میکنه؟ دوست دارم که هر چیزی رو ببینم میشه یه جور دیگه هم بهش فکر کرد. در مورد دغدغه‌های شخصی خودش گپ زدی. این که به دنبال چیه؟ اینجوری نیست اصلا من احساس کنم چیزی جلوی منو گرفته، به هیچ وجه. توی کودکی و نوجوانیش چجوری فکر میکرده؟ چه موضوعات و افرادی براش الهام بخش بودن؟ یعنی هر چیزی هم که میدیدم میگفتم من باید این کارو بشم. در مورد کوزی کورنرش صحبت کردیم. تمرکزم روی اینه که چجوری ما میتونیم واقعا یه کار متفاوت تری بکنیم. کلی خورده روایت ها و جزئیات جالبی رو با هم مرور کردیم که دیدن و شنیدنش میتونه براتون جذاب و الهام بخش باشه. گفت میخوای چی کارشی؟ گفتم من میخوام منشی مدیر عامل بشم. گفت منشی مدیر عامل بشی؟ چرا مدیر عامل نشی؟ اگر فکر میکنید این موضوعات براتون جالب خواهد بود با من و ندا صحت همراه باشید. وسط یه عالم سختی و چالش و اینکه یه سری چیز داره دیر میرسه و همه این اتفاقا همه عصبی ان و ممکنه که به هم بپرن، میشه خندید. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، اومدم باز یادآوری کنم که قرار ما تبدیل به پادکست بین‌المللی بشی. برای اینکه این اتفاق هم بیفته به کمک تک تکتون احتیاج داریم. ما رو به دیگران معرفی کنید. هر کسی که دغدغه خلاق‌تر شدن داره، فکر می‌کنیم با کوزی کورنر میتونه ایده هایی بگیره برای خلاق‌تر شدنش. پلتفرم‌های مختلف ما رو دنبال کنید. آدم‌ها رو تشویق کنید که با ما در ارتباط باشن، ما رو دنبال کنن. ما هر چقدر کامیونیتیمون بزرگتر بشه، به عنوان یک رسانه مستقل قدرتمون بالاتر میره و اینطوری میتونیم مهمون‌های بین‌المللی رو هم به کوزی کورنر دعوت کنیم و مشتاق باشیم تا بدونیم کوزی کورنرشون چیه، مسیر خلاقشون چیه. بریم ببینیم من ندا در مورد چه موضوعاتی گپ زدیم. امروز گفتم به کوزی کورنر بیای تا با هم یه ذره گپ بزنیم در مورد موضوع مدیریت یک آژانس توسط یک زن تو فضا و مارکت تبلیغات کاملا مردونه ایران. دوست دارم اول از همه بدونم که آیا تا به حال در مورد جنسیتت فیدبکی گرفتی؟ چیزی بوده که مثلا رو مخت رفته باشه یا نه؟ تا بعد بریم جلوتر عمیق شیم رو موضوع ببینیم چه مدلی بوده. چون برندها عادت داشتن همیشه مدیر عاملا، تیم‌ها، مدیر خلاقیت‌ها آقا باشن و حالا تو نه تنها یه مدیر عامل خانومی، مدیر خلاقیت خانومی. بر من جالبه بدونم چه تجربه‌ای داشتی، چه مدلی بوده. من راستش خیلی کم پیش میاد که یادم بیاد جنسیتم چیه. یعنی یه کمی واسه خودم این شکلیه که جنسیت خیلی کلاً پررنگ نیست. توی ارتباط با آدما هم همینطوره. یعنی خیلی مواقع تا با یه آدمی صحبت میکنم حواسم به این نیست که جنسیت چیه. بیشتر هی دارم به این فکر میکنم که این آدمه چه مدلی داره فکر میکنه، چه جوری داره دنیا رو نگاه میکنه. به خاطر اینکه خیلی کم پیش میاد که به این جنسیت فکر کنم، راستشو بخوای خیلی مواقع مثلا تو ذهنم نیست که من که دارم این کار رو انجام میدم
به عنوان یه زن دارم این کار رو انجام میدم. بیشتر محیطم بوده که یادم انداخته که تو یه زنی. اما این خوش شانسی رو داشتم که نه به عنوان یه چیز بد بهم بگن، یعنی نگن چون تو زنی نمیتونی این کار رو بکنی. خیلی بیشتر توی این موقعیت قرار گرفتم که گفتن چه جالب تو یه خانومی و این کار رو داری میکنی. راستشو بخوای من چون یه ویژگی دیگه هم دارم، خیلی بیشتر اون ویژگی میاد جلو و اونم اینه که معمولاً قیافم یه کمی عجیبه. برای همین همه قبل از اینکه اشاره بکنم به اینکه تو یه خانومی، به این اشاره میکنن که تو چقدر لباسات عجیبه یا چرا موهات آبیه و این همیشه خب خیلی پررنگ‌تر بوده برای من. اما اون جاهایی که میگی میره رو مخم، راستشو بخوای دوباره یه سری چیزای خیلی خیلی کمرنگ و جزئی و ریزه ولی خیلی مهم بوده برای من حداقل. اول از همه اولین چیزی که واسه خودم همیشه عجیبه و خیلی مواقع مچمو میگیرم، مچ خودمو میگیرم و یه چیزیه که همش این شکلی هم که ای بابا من دوباره هم دارم این کار رو میکنم، اون مرزاییه که خودم واسه خودم ساختم توی ذهنم در نتیجه زندگی کردن توی یه اکوسیستمی که من رو اونطوری بار آورده. ولی شاید الان بالا سر من وای نمیسته که بگه این کارو بکن یا اون کارو نکن. اما مغز من به خاطر اینکه اون مدلی تربیت شده خودش داره جلوی خودشو میگیره. این خیلی بیشتر از همه راستش رو مخم میره تا رفتار اطرافیان نسبت به من. اگه بخوام یکمی واضحش بکنم بگم منظورم چیه، منظورم اینه که مثلا این خاطره رو برات تعریف کردم. من بچه که بودم یه بار بابام ازم پرسید که تو میخوای چی کارشی؟ و من گفتم که میخوام بهش فکر کنم. رفتم فکر کردم واسه خودم که چی کاره میخوام بشم واقعا. چه کاریه که من اگه انجامش بدم خیلی خوشحال میشم. و بعد با خوشحالی برگشتم به بابام گفتم من شغلم انتخاب کردم. گفت میخوای چی کارشی؟ گفتم من میخوام منشی مدیر عامل بشم. و بابام به هم نگاه کرد گفت منشی مدیر عامل بشی؟ چرا مدیر عامل نشی؟ و من اون موقع یهو تصویرام به هم ریخت، به خاطر اینکه تمام تصویر زنایی که من توی فیلم‌ها و سریال‌ها دیده بودم اینجوری بود که همشون نقششون اگه داشتن کار می‌کردن اکثراً یه منشی یه مدیری بودن که همیشه هم یکی میدوید و اینا رو در واقع حساب نمی‌کرد و میرفت تو اتاق مدیر و اینا دنبال مدیر میدویدن. این که من حالا اینو منم تو پرانتز بگم، تصویری که توی ذهن منم از زن شاغل توی کودکی برام شکل گرفته بود یا کارمند بانک بود یا منشی، چون دقیقاً چیزی که داشتیم از خانوما می‌دیدیم همین دوتا بود. دقیقاً. آره. یا خانوما دیگه کار نمی‌کردن، خانه‌دار بودن دیگه. دقیقاً. یا خانه‌دار بودن یا توی یک رابطه عاشقانه داشتن در واقع یه روایت عاشقانه. اواسط دهه 70 شاید اواخرش شوکران اومد که تازه پرستارای خانومم میتونه داشته باشیم، نمیدونم فرایی، یعنی کاملا انگار بسته بودن که نه دیگه زن خانه‌دار باشه، اگر هم شاغله فقط همین دوتا. دقیقاً. و اونجا من به این فکر کردم که خب من نکته‌م اینه که خب دور و اطراف خودمم همه خانم‌ها خانه‌دار بودن، یعنی پس من توی اکوسیستمی بزرگ شدم که تصویری که دارم میبینم اینه. اولین باری که مچ خودم رو گرفتم اینجا بود که خب تو چرا. چند سالت بودی؟ آره فکر کنم مثلا شاید 10-11 سالم. که خب تو چرا داری اینجوری فکر میکنی؟ بعد همین که یهو مثلا پدر منو مقابل این قرار داد که منو در واقع دوربینو گرفت اینوری چرخوند و گفت چرا این نه؟ و همین برای من خیلی جالب بود که راست میگه، چرا این نه؟ یه استپ از این جلوتر این شد که به این فکر کردم که یعنی این مچ دومی که میخوام تعریف کنم خیلی دیرتر اتفاق افتاد. خیلی بزرگتر بودم. به این فکر کردم که اصلا من چرا دنبال تصویر زنانه توی فضای کاری هستم؟ یعنی من چرا دارم به این فکر میکنم که خب من ببینم خانوما چی کار کردن که من به اون برسم. یعنی مگه موفقیت من جنسیتیه؟ این نگاه میکرد ببینی قبلا توی فلان صنعت چه خانومی چه کاری کرده. خب نه دیگه، نه آگاهانه. یعنی اونجایی که من دارم مچ خودمو میگیرم میگم که چرا خانوما همه نقششون اینه که منشی مدیر عاملن یا منشی یه مدیری هستن. خب چرا من دارم فقط به خانوما نگاه میکنم اونجا؟ چرا دوربینمو بستم روی خانوما؟ دوباره مچ خودمو اینجا میتونم بگیرم. یعنی این انگار یه چیز ناخودآگاهیه که خیلی
به هر حال یه اکوسیستمه، یعنی نمیگم از بیرون چیزی نداره، ولی کسی هم نیومده به من بگه این کار رو بکن. پس من میتونم شاید این چارچوبه رو با تمرین سعی بکنم که از این ببرم و هی دوباره نگاه بکنم. خب این قصه خاصی، روایت خاصی داشتش؟ نه، صرفاً اینه که من میتونم به یه آدم‌های فارغ از این که چه جنسیتی دارن اما یه کار خیلی جالبی که بر من جذاب بوده کردن بکنم. حالا یه لول از این جلوترش اینه که اصلا فقط هم میتونی الهام بگیری و حتی خیلی از اون آدم‌ها هم جلوتر بری. یعنی اونی که داره یه رکوردی رو میشکنه قبل از اون کسی نبوده که اون رکورد رو بشکنه. چه چیزیه که داره باعث میشه این براش الهام بخشی اتفاق بیفته و اون کار رو انجام بده؟ داره کجا رو نگاه میکنه؟ یعنی حالا من دارم فقط راجع به این که مچ خودم رو هی دارم چجوری میگیرم میگم. حالا این که خب لزومی نداره من فقط این اتفاق داره تو بچگی میفته دیگه. یعنی تو تا وقتی که خیلی کوچیکی مدام داری دنبال ویژگی‌های هماهنگ و مشترک میگردی. مثلا این که چه میدونم، مثلا اگه خانواده من یه خانواده مذهبی هستن، من دارم نگاه میکنم ببینم کیا تو خانواده‌های مذهبی موفق شدن. اگه خانواده من خانواده‌ای هستن که پدر مادر مثلا فرض کنین از هم جدا شدن، من دارم میگردم ببینم اونایی که پدر مادرشون جدا شدن کیا هستن که موفق شدن. من خود نوعیمو دارم میگم. بنابراین من دارم دوباره دنبال این تصویر میگردم کدوم خانوما هستن که یه شرکت رو مدیریت کردن، کدوم خانوما هستن که یک شرکت رو راه انداختن، کدوم خانوما هستن که مثلا رفتن توی چه میدونم یه نقش سیاسی بزرگ، نقش. و اصلا چرا دارم این شکلی فکر میکنم؟ حالا ممکنه بقیه این شکلی فکر نکنن، یعنی منظورم اینه که ممکنه که تو خودت هیچ وقت اینجوری نگاه نکنی که جنسیتی بخوای دسته‌بندیش کنی. فقط دارم در مورد مشکل خودم میگم. حالا خودمو بذارم کنار، در واقع اون مرزی که من دارم ایجاد میکنم توی اکوسیستمی که بزرگ شدم و مرزایی که شاید دیگه وجود خارجی ندارن، ولی من به خاطر اینکه اون مرزها تعریف شده واسم از قبل و تو اون مرز بزرگ شدم و چیز دیگه ای رو هم تجربه نکردم، بنابراین دارم تو همون مرز شنا میکنم، حرکت میکنم. دقیقاً مثل همون داستان اون فیل است که تو بچگی میبندنش به یه درخت و بعد دیگه هیچ وقت نمیتونه از اون درخت جدا شه. ماجرا اینه که اون توانشو داره که جدا بشه، ولی حتی نمیدونه یه همچین سناریویی وجود داره. برای من هم همین شکلی بوده و احتمالاً برای ما توی یه عالمه قصه های مختلف. یعنی حالا این یه قصه است که من دارم تعریفش میکنم توی این اکوسیستم. ما یه عالمه قصه های دیگه داریم که توی اونا گیر کردیم و مثل اون فیله نمیتونیم از درخت جدا بشیم. این یه چیز حالا شخصی بود. یه چیزی که خیلی شاید این مدت بهش دقت کردم اینه که خیلی مواقع تو توی موقعیتی قرار میگیری که آدمایی که اونجا هستن اتفاقاً حرف اینو میزنن که نه، تو به عنوان یه زن من پشت تو هم، من حمایتت میکنم. یعنی آگاه به یک همچین موضوعی. ولی دوباره چون توی یه اکوسیستمی بزرگ شدیم هممون که خب یه سری رفتارها و یه سری چارچوبای نانوشته‌ای وجود داشته، یعنی خب خانواده به خاطر خانواده‌مون، به خاطر جامعه‌مون اونا وجود داشته، همون آدمایی که مثلا داره میگه، مثلا من دارم میگم آقا من اتفاقا به نظرم زن باید این کارو بکنه، این کارو بکنه، ولی همین خود من یک عالمه تفکراتی دارم که ناخودآگاه نتونستم درستش بکنم. حتی شاید یه رفتاره خیلی خیلی کوچیک ظریف که همونا میتونه تأثیر بذاره. مثل چی؟ مثلا یه کاری بود که توی شرکت ما یه پروژه‌ای بود و قرار بود یه کسی انجام بده. من اینو سپردم به یکی از بچه‌ها که به نظر من اون میتونست از پس این کار بر بیاد. و حرفی که به من زد این بودش که ببین من فکر میکنم که مثلا این کاری که داری به من میگی یه کمی کاریه که چون مثلا اینجوریه که باید بری مثلا چند جا رو ببینی و اینا، یکم کار مردونه‌ایه. و خب تو وقتی این خودش دختر بود، تو وقتی این دختر رو میبینی اتفاقا آدمیه که دنبال اونه که بگه آقا من به عنوان یه زن میتونم. ولی چون توی یه فضای فکری متفاوتی بزرگ شده، خود این بر علیه خودش هم داره حرف میزنه بدون اینکه بدونه و بدون اینکه آگاه باشه. و من توی این مدتی که حالا اینا رو تجربه کردم که میگم اصلا این قسمت جنسیتی اصلا چیزی نبوده که بخواد خیلی برای من بولد و دست و پاگیر باشه واقعیتش، ولی این قسمت خیلی برای تو به خاطر ویژگی شخصیتی که داشتی و داری خیلی برجسته نبوده یا اتفاق خاصی نیفتاده؟ میدونی این دوتا موضوع متفاوته. میدونی یعنی من شانس اینو داشتم. چون من مثلا به عنوان یه پسر، به عنوان یه مرد، چون هیچ وقت
لباس رسمی دوست ندارم، رفتار رسمی دوست ندارم. بارها توی جلساتی رفتم که به خاطر مدل لباس پوشیدنم، حرف زدنم، رفتار کردنم، انرژی که دارم فضا رو سنگین و ملتهب احساس کردم. خب من وقتی دارم ساید خودم میبینم که با یک چیزی که خیلی نرمال و عادیه تجربه کردم، حالا به قول خودت چه میدونم آدم‌ها براشون عجیبه به خاطر اینکه من لباس فانتزی میپوشم، موهام رنگ جیغ، مدل آرایشم خاص خودمه. قطعاً باید وایبای اینطوری میگرفتی. ممکنه انقدر پوست کلوف بودی یا بچه پر رو بودی که ندید میگرفتی اون فضا و اون شرایط رو؟ حتما من تو این فضا بودم، هنوزم هستم. درست داری میگی. یعنی یه کمی بر من اینه که من خیلی حواسم پرت اونا نمیشه. واقعیتش اینه که آره خب من همین الانم هر جا میرم یه کمی به نسبت نرم عجیبم دیگه. یعنی همه چی اینجوریه که تو چرا این شکلی؟ تو اینجوری تو چشی، من به خاطر چاق بودن و نمیدونم همیشه شر و شیطون بودنم همیشه دقیقاً میشه دیگه. من خودم بخوام بگم خیلی بیشتر وایب مثبت رو جذب کردم تا منفیه. نه اینکه منفیه وجود نداره، ولی من همیشه اینجوری بودم که توجه نکردی بهش. تمرکز کنم رو اون مثبته. یعنی واکنشی که بچه‌ها به من نشون میدن بی‌نظیره، بچه‌های کوچیک. حتی خیلی از آدما که به نظر من این حتی قدرت آدماست که این واکنش رو نشون میدن به من. یعنی همیشه یه کسی که به من میگه که چقدر بامزه که موهای شما این رنگه، اتفاقا منم اینجوری دوست داشتم، همیشه من بهش میگم که این از مهربونی تو و از قدرت توئه که داری این حرفو به من میزنی. حتما که اون هست. یعنی نمیخوام بگم نه دنیای بی‌نقص فوق‌العاده‌ای هست، ولی میخوام بگم که شاید خیلی من بیشتر توجهم، همه تمرکزم یه جای دیگه بوده. داشتم دنبال این میگشتم که مثلا یه چیزی یاد بگیرم، یه چیزی رو بهتر بکنم. تمرکز رو خود کاره بوده اصلا. دقیقاً. و انگار حواسم پرت ماجراهای دیگه ای بوده. یعنی تو دنیای امروز که جنسیت، گرایش‌های جنسی، بک‌گراند اجتماعی، خانوادگی، انقدر چیزای دیگه ای این وسط برامون گذاشتن به عنوان اولویت، تو هیچ کدوم اونا برای جدیت نداشته به اندازه کاری که داری انجام میدی، به اندازه آتشی که برای یادگیری داری که اونا رو حتی از یاد میبردی. آره من فکر میکنم شاید دلیلش اینه که هزینه اونور برای من خیلی بیشتره. هزینه این که من بخوام صبر بکنم بابت همه حرفایی که دارم میشنوم، مثلا فرض کن به خاطر قیافه عجیبی که دارم و نقدهایی که ممکنه چیزی باشه که من دوستشون ندارم. اصلا نمیخوام منکر این بشم که این فضا وجود نداره، این فضاهای منفی و این سقفای شیشه‌ای اصلا وجود نداره. به نظر من وجود داره. فقط دارم میگم که توی قصه من این شکلیه که من ترجیح دادم که روی قسمت‌های دیگه قصه تمرکز بکنم. قاعدتاً وجود داشته و داره، خیلی هم آزاردهنده ممکنه باشه، ولی من هی سعی میکنم تا یه اتفاقی میفته یه جای مثبت‌ترش رو نگاه بکنم، یه قصه قشنگ‌ترش رو، حواسم به اون قصه پرت بشه تا اینکه برم. چون فکر میکنم مسیره برای من اینجوریه که هی خودم رو رشد بدم، هی برای اطرافیانم مفید باشم و ببینم چجوری میتونم اون مفید بودن، یعنی من کجاها میتونم موثرتر باشم. اگه یه جایی هست که نمیتونم موثر باشم، اوکی بسپارم اونو به کسای دیگه‌ای که میتونن اونجا موثر باشن و من میدونم من چه توانمندیایی دارم، برم سر اون کاره وایسم، اون کار رو انجام بدم که حداقل اون کار خوب انجام بشه. یه کمی یه همچین فضایی. ببین الان من این دوتا نقطه رو به هم وصل میکنم و یه ایده‌ای تو ذهنم شکل میگیره. تو چون نگاه جنسیتی نسبت به خودت نداشتی، برای همین اون انتقادات، اون نکات بد، اون سختی‌های جنسیتی هم که پیش می اومده توی فضای کاری، شخصی، زندگی حتی توی جامعه، باعث می شده که اونقدری آزاردهنده برات باشه که تبدیل بشه به یه دغدغه که حالا به قول معروف، خب الان من مثلا جایگاه شغلیم به عنوان مدیر عامل شده، مدیر عامل زن باید فلان رفتار خاص رو داشته باشه، پوشش خاص رو داشته باشه، فلان دوره خاص رو بره، نمیدونم، یعنی اون تصویری که اکوسیستم داره به تو دیکته میکنه، جامعه داره به تو میخورونه و میقبولونه، توی اون بازیه نیفتادی.
دقیقاً همینطوره. یعنی میخوام بگم که انگار من متوجه این هستم که همیشه یه اکوسیستمی وجود داره و ما مدام توی این اکوسیستم داریم زندگی میکنیم که حالا ممکنه اون یه اکوسیستمیه که واقعاً وجود داره یا یه اکوسیستمیه که داری تلاش میکنی واسه خودت ایجادش بکنی مصنوعی که بتونی خودت رو رشد بدی. اون اکوسیستمه برای من اینجوری بوده که بیاد یه فضایی رو ایجاد بکنه که بدونم کجا باید رشد بکنم و نگاه نکنم. یعنی خیلی مواقع اینجوری یادم میفته که یه جایی که قراره یکی منو معرفی میکنه یا یه حرفی میشه، یاد این میافتم که من نقشم چیه توی یه شرکت. در غیر این صورت مدام درگیر اینم که چه کارایی رو واقعا باید انجام بدم. الان این اینجاست، باید چی کار بکنم، اینجای درستیه، این آدمه اینجوریه، ما داریم این سمتی میریم، 2 سال دیگه تو چه وضعیتیه. یعنی مواقع کمی میشه که بیام از بیرون به خودم نگاه کنم و بگم او من به عنوان یه آدمی که اینجوری هم ندایی که اینجا وایسادم باید الان این مدلی باشم. اون مواقع خیلی کم پیش میاد و آره من یه کمی دوست دارم که هر چیزی رو ببینم میشه یه جور دیگه هم بهش فکر کرد. میشه به یه مدیر عاملی فکر کرد که لزوماً کت و شلوار نپوشه و خیلی جدی نباشه. میشه یه مدیر عاملی باشه که یا حتی مدیر عامل نه، میشه یه مدیری وجود داشته باشه که در عین اینکه یه رابطه خیلی خوب میتونه بسازه با اطرافیانش و در واقع خیلی خوشحال و خوش برخورد باشه، کارش هم حرفه‌ای جلو بره. لزوماً اینجوری نباشه که یه مدیری باشه که با داد و بیداد و عصبانیت و آره مثلا قیافه جدی و اینا. میشه توی وسط یه عالم سختی و چالش و اینکه یه سری چیز داره دیر میرسه و همه این اتفاقا همه عصبی ان و ممکنه که به هم بپرن، میشه خندید. چون متوجه اون فضا شدم، متوجه این شدم که یه اکوسیستمی داره منو هدایت میکنه. نه اینکه بگم یه چیز وحشتناکی وجود داره، نه. دیدی رانندگی میکنی تو خیابونا، انگار همه میخوان از هم سبقت بگیرن. ولی حالا فکر کردیم چرا میخوایم سبقت بگیریم از هم دیگه؟ چرا مهمه من 1 ثانیه زودتر از تو برم جلو؟ چرا مهمه من این چراغو همین الان رد بکنم؟ مثلا 10 ثانیه پشتش وای نستم. چرا من واسه اون کسی که میخواد از روی خط عابر پیاده رد شه، مگه چقدر وقت منو میگیره؟ یه چیز جالب راجع به همین خط عابر پیاده بگم. من همیشه هر جایی که وای میستم یه جا که آدم رد بشه، امکان نداره که من وایسم. اولا که آدمه همیشه لبخند میزنه، 1. 2 این که همیشه میدوه، چون حق خودش نمیدونه که من باید درش وایسم. این بهش من میگم اکوسیستمی که توش بزرگ شدی، شرطی شدیم کامل دیگه. دقیقاً. خاطرت از چی شد که اصلا اینقدر اهمیت برات پیدا کرد که حالا اینجور که داری خودت تعریف میکنی ذهنیتت اصلا این مدلیه، کارکردش این شکلیه که من باید بیام اون چارچوبای تعریف شده ذهنی که بر خودم وجود داره و بیرون بهم دیکته شده رو کامل بشکنم. خاطرت هست از کجا این تصمیم رو گرفتی؟ چجوری این تصمیم توی تو شکل گرفت؟ ببین اگه بخوام خیلی رو راست باشم، نه، چون برای من مثلا همه چیز این شکلی بوده که آروم آروم یه چیزایی هی تغییر کرده. اما میتونم بگم که یه چیزی که باعث شد به این فکر کنم اینه که یه کمی نگاه کردم به قصه آدمای دیگه‌ای که حتی خیلی دورتر از ما دارن زندگی میکنن، با مدلای دیگه‌ای زندگی میکنن. ولی خب حالا من چون همیشه آتش اینو داشتم که آدم واسه خودم به نسبت خودم آدم بهتری باشم، آدم موفق‌تری باشم، مدام مفید باشم، مدام برای آدمای اطرافم مفید باشم و همه اینا، همیشه رفتم دنبال اون آدمایی که خیلی موفق بودن و قصه زندگی اونا رو خوندم و به این فکر کردم که خب این آدم چه فرقی داره با من چه فرقی میکنم، من چرا الان اینجام، چی باعث شده ما متفاوت باشیم؟ خب ما هممون شبیه هم به دنیا میایم. اوکی، حالا چه میدونم یکی از نظر هوشی با یکی متفاوته، فیزیک فلان، این حرفا. ولی اگه یه کسی میتونه یه جای دیگه یه کاری انجام بده، چی داره باعث میشه که اون کار رو بتونه انجام بده؟ و خیلی کم کم رفتم به سمت این که خب یکی از چیزای مهم ذهن اون آدم است که کجا داره رشد پیدا میکنه و به خودش اجازه میده که به چیا فکر بکنه، چیا رو واسه خودش برنامه‌ریزی بکنه، دنبال چیا باشه. و خب این حالا یکی از عواملشه دیگه. و بعد به این فکر کردم که خب آیا من موظفم که همین مدلی برم جلو؟ آیا من موظفم که اگه میخوام روی این صندلیه بشینم همینجوری بشینم یا میشه جور دیگه این نشست؟ آیا من که دارم امروز لباسمو انتخاب میکنم که بیام بیرون،
و حتما اینجوری لباس بپوشم. نمیشه مثلا حتما باید شلوارم سیاه باشه، لباسم مثلا سفید باشه، کتم فلان رنگ باشه. نمیشه مثلا شلوارم قرمز باشه، لباسم چه اتفاقی میفته. مثلا نمیشه من شلوارمو یه جوری برش بزنم که بتونم به عنوان کت بپوشمش. میدونی؟ یعنی یهو اینا برام جالب شد. اینو حالا اینجا نگه دارم. یه چیزی که برام خیلی جالبه اینه که ما تا به دنیا میایم، تا بچه این دیدی همه میگن وای چه جالب، بچه که به دنیا میاد یه عالمه ذوق داره دنیا رو کشف میکنه، هی همه چیزو تجربه میکنه و از یه جایی انگار همه اینجوریم که کاش برگردیم به بچگی که اون تجربه ها رو داشته باشیم. ولی به نظر من یکم اینجوریه، تو وقتی که به عنوان یه آدم یه سری چیزا رو تجربه میکنی، مثلا یاد میگیری آقا این یه وزنی داره، این اگه داغ باشه من دست بزنم میسوزه، خب اینا رو یاد گرفتیم. آیا بعد از این دیگه تموم میشه؟ دیگه چیزی نیست که من راجع به دنیای بیرونم یاد بگیرم؟ چرا؟ برای ما دیگه اون تجربه بچگی این نیست که من دوباره بیام اینو تجربه کنم که داغه. حالا اینه که من چطوری میتونم جاهای جدید رو ببینم، من چجوری میتونم آدمای جدید رو کشف کنم، من چجوری میتونم تجربه‌های جدید داشته باشم، احساس جدیدی داشته باشم. همین که آقا تو قراره که هنوز اون تجربه کردن بچگی تو ادامه بدی، ولی توی یه لایه‌های دیگه، توی یه لایه‌های ذهنی دیگه، توی یه لایه‌های حسی دیگه. همین میشه که به این فکر کنم پس لزوماً این نیست که امروز من باید شبیه دیروزم و دیروزم شبیه پریروزم باشه. من امروز که از خواب پا میشم چه کاری رو میتونم متفاوت انجام بدم؟ و آیا حتما باید این کارا رو اینجوری انجام بدم؟ یعنی یه کمی اینطوری. حالا خیلی هی دارم موضوعای مختلفو باز میکنم، ولی نه، من یه ردی رو توش دارم اتفاقا دنبال میکنم، برای من جالبه. ما به عنوان کسایی که کار خلاقه داریم انجام میدیم، کار اصلیمون اینه که اون چیزی که همیشه داشته اتفاق میافتاده رو دیگه تکرار نکنیم. اگر داریم راه حل خلاقانه‌ای رو برای یک نیازی تولید میکنیم، تمام تلاشمون اینه که خارج از چارچوب‌های عمومی فکر کنیم، یک جور دیگه‌ای طراحیش کنیم، به شکل دیگه تجربه رو خلق کنیم. حالا تو این انقدر انگار روی ذهنت، شخصیتت، وجودت سوار شده که زندگی خلاقه رو داری تجربه میکنی. من درست دارم برداشت میکنم؟ میتونیم بگیم که چون تو توی یک مسیر طبیعی اومدی آهسته آهسته، صاف نیومدی یهویی بپری مدیر عامل بشی. اول مدیر خلاقه بودی، کریتیو دیرکتور بودی و بعد آهسته آهسته سمت مدیریت رفتی. اون چیزهایی که داشتی توی فضای کاری تجربه میکردی، اون مدل فکری و ذهنی و مدل نگاهی که به دست آوردی، اینجا هم باهات اومده. آره به نظرم. البته اینو بگم که من اول مدیر خلاقه نبودم، من اول طراح بنر تبلیغاتی بودم. نه اون اولشو نمیگم. آره. نه اولشو کاری ندارم. من دارم میگم یهویی مثلا نیومدی از چه میدونم یه دونه سینیور گرافیک دیزاینر بپری یهویی به پوزیشن مدیریت. آره. یا بیای بپری برای استراتژیست و بعد بیای. چون قبل اینکه مدیر عامل بشی داشتی کار خلاقه رو لید میکردی دیگه. هنوزم فکر کنم یه سری از پروژه‌های خودتون رو خودت دست میگیری. بله. خب این بر من جالبه که حتی یه مدیر عاملی که یه پیشینه این چنینی داشته، مدل نگاه کردنش به مدیریت خودش رو هم داره متفاوت از بقیه انجام میده. و شاید این اون نکته کلیدی باشه که بعضی اوقات توی جلساتی که با دپارتمان‌های HR داریم که بیایم برای مدیر ارشدامون دوره خلاقیت برگزار کنیم، بریم فلان فعالیت‌ها و ورکشاپ‌ها و کارگاه‌ها و دوره‌ها رو طراحی کنیم برای بچه‌هامون باشه. نکته جالبیه. قبول دارم. آره. تو این مسیره در معرض یه سری اتفاقا قرار گرفتن، در معرض این که میشه یه سری چیزا رو یه جور دیگه ای دید. حالا این یکیشه. و در معرض دنیای حرفه‌ای بیرون از مرزهای خودمون هم، حتی به واسطه دیگه الان میدونی دیگه تو هر چی بخوای در دسترسته. بله. و خب تو میای نگاه میندازی میبینی که خیلی راحت میشه رفت سراغ شرکت‌های موفقی توی دنیا که کار خلاقه دارن میکنن و اصلا همونا رو بخونی ببینی داره چه اتفاقی میفته و همونا هم یهو نگاه تو رو باز میکنه. یعنی نه تنها در معرض
یه پروسه خلاقیت قرار میگیری که در معرض یه سری اتفاقای باحالی هم که میتونی مشابهش رو همینجا تجربه بکنی هم قرار میگیری و خب همه اینا کمک میکنه که اصلا تو یه مدل دیگه ای بری جلو. و موافقم باهات این که همینم که تو بگی بیایم واسه مدیرای در واقع شرکت هم یه سری دوره‌های خارج از مدیریت هم تعریف کنیم میتونه چیز جالبی باشه. تو دوران نوجوانیت چه مدل دختری بودی؟ چه مدلی به جنسیت تو خودت نگاه میکردی، فکر میکردی؟ آیا مثلا چه میدونم از این بچه شهر و شیطونایی بودی که تو کوچه فوتبال داشتی بازی میکردی؟ جنس کودکی کردن چه مدلی بود؟ خیلی سوال جالب میپرسی، چون من 3 برادر بزرگتر از خودم دارم و خب محیطی که من توش بزرگ شدم بیشتر اینجوری بود که چیزی که هر روز باهاش در تعامل بودم این 3 برادرم بودم و یه خواهر کوچیک‌تر از خودم دارم. بنابراین محیطه با این که من جنسیت دختر بودم، ولی اتفاقایی که تو خونه داشت میافتاد بیشتر از جنس حالا پسرای دوران ما بود. من دوباره حالا نمیخوام اینا رو تقسیم کنم چون یه عالمه هم دوباره تو همون اکوسیستم ما داریم اینا رو اصلا جدا میکنیم. اصلا چرا داریم جدا میکنیم؟ من خودم یادمه که خیلی توجه هم جلب این نمیشد که جنسیتم چیه، یعنی حتی خیلی فعالیت‌ها رو نمی اومدم دسته‌بندی کنم که بگم من باید الان برم مثلا خاله بازی بکنم حتما، یا مثلا الان من دارم اینجا فوتبال بازی میکنم شاید کار جالبی نیست. من حتی یادمه که خیلی مثلا فکر کنم 12-13 سالم بود یه مسابقه من چون توی پدرم چون نظامی بوده توی پایگاه یکم شکاری اصلا بزرگ شدم تا 18 سالگی. اونجا یه ایونتی بود روزای جمعه که برای دویدن بود. روز جمعه هر جمعه 7 صبح در واقع از طرف همون پایگاه این ایونت برگزار میشه. نظامی‌ها میومدن مسابقه میدادن. بچه‌ها میومدن مسابقه میدادن. دقیقاً. و من هر هفته میرفتم و من تنها دختر اون جمع بودم و هیچ وقت من تو مسابقه راه نمیدادن. به خاطر اینکه دختر بودم دیگه، میگفتن پسرا خب تو بری عقب میمونی و همه این حرفا. ولی من خیلی محکم ببین خیلی دوست داشتم که جدی گرفته بشم. خیلی رو مخم نبود راستش، اصلا نمیدونستم باید بره رو مخم. میگم من بعضی موقع اصلا حتی نمیدونم که این بعد انقدر حواسم پرت یه چیز دیگه میکنم که لذت ببرم ازش که اون اصلا گم میشه واسم. و من مدام رفتم این جمعه ها رو و مدام وای میستادم و تا روشون کم شد. تا که یه روز برگزار کننده اومد بهم گفتش که ببین تو دوست مگه نداری؟ گفتم چرا؟ گفت یعنی چند تا دوست داری نزدیک خونتون دیگه؟ گفتم دارم. گفت تو هفته دیگه چند تا از اینا رو بیار که به بهانه اینکه تعدادشون مثلا مسابقه دخترونه هم بذاریم که من چند تا از دوستام آوردم، در واقع 3 تا دختر رو گفتم آقا جمعه 7 صبح بریم، خیلی باحاله، میریم که مسابقه بدیم و اینا جایزه هم میدن بهمون. یعنی من به بهانه الکی گفتی نه واقعا میدادن جایزه مثلا یه طناب میدادن به نفر اول. بعد اینا گفتن باشه چه باحاله و بریم. بعد راه مسابقه مثلا این شکلی نبود تو فکر کنی یه مسابقه خیلی جدیه. مثلا یه آدمی اومده بود که خوش فکر بود، گفته بود چیکار کنیم واسه اینا، اومده بود یه مسیری رو بین بلوک‌های در واقع اون منطقه نظامی تعریف کرده و آقا از اینجا میدوین اینجا برمیگردیم میرسیم. انقدرم نیرو نداشت که مثلا اینجاها نیرو بذارن مواظب این دونده ها باشن. خودش سر خط وایساده بود، ما میرفتیم میدویدیم، تموم شد میومد. و من این دوستامو آوردم و گفت خب خیلی خوب، بعد مسابقه پسرا مسابقه دختراست. دخترا ما همه وایسادیم و گفت بدو اینا اینجا نگه دار. من تمام زندگیم به خاطر اینکه خانواده پر جمعیتی بودیم همیشه دوست داشتم همیشه توی یک مسابقه خودم رو میدیدم که توی خونه بشم اون آدمی که بهم بگن آفرین، خب به به تو این کار رو به بهترین شکل انجام بدی. چون تو وقتی بچه 4می خیلی دیده نمیشی، برای همین داری تلاش میکنی پرواکتیو یه کارایی بکنی که دیده بشی. دوباره برگردیم سر مسابقه. تا گفتن من همیشه دنبال این بودم که من بشم نفر اول. همیشه این برام جزء چیزا بوده، اهدافم بوده. اونا 3 نفر بودن، من از اینا زدم جلو. رفتیم پیچیدیم دوره بلوک‌ها که دیگه اون در واقع کسی که داشت ما رو هدایت می‌کرد ما رو نمیدید. اونجا که پیچیدیم یهو یکی از بچه‌ها گفت بچه‌ها و ما وایسادیم. گفتیم چی شده؟
گفت تو رو خدا وایسین بند کفشم باز شده. ما وایسادیم بند کفش مرام گذاشتی مگه دنبال دویدنه و برنده شدنه و اولودنه نمیدونم چی شد این خم شد که بند کفششو ببنده، یه دفعه بلند شد و شروع کرد دویدن. فیلم الکی گفته و همون باعث شد که من عقب بمونم و اون برنده شد. ولی انقدر اون کسی که این دویدن رو راه انداخته بود من براش بولد شده بودم و دوست داشت یه جوری از من تقدیر کنه بنده خدا که جایزه اون براش تعریف کردید که گولتون زد سرتون کلا گذاشت؟ نه من فقط به خودم اینجوری بودم که خودت باید حواستو جمع می‌کردی. جایزه رو که به نفر اول دخترها و نفر اول پسرا داد، برگشت جلوی جمع گفتش که من میخوام یه جایزه بدم به یه نفری که خیلی پرتلاشه و من میخوام ازش تشکر کنم به عنوان کسی که این مدت خیلی تلاش کرده و فلان، مهم نیست که اول نشده. و یادم که یه خطکش سفید بهم جایزه داد و همه برام دست داد. میخوام بگم که انقدر جنسیت هیچ وقت برام بولد نبوده، مدام جاهایی یادم میفته که جنسیت چیه و چرا اهمیت داره که یادم میندازن، وگرنه از بچگی هم این شکلی بوده که خودم تو ذهنم اینجوری نبوده که من دخترم پس من باید اینجوری رفتار بکنم. فقط اون موقع‌هایی یادم میومده که بابام مثلا بهم گفته که خب تو دختری باید اینجوری، مامانم میگفته تو دختری، همسایه‌مون میگفته تو دختری اینجوری. خیلی خود خانواده‌ام خیلی برای تو برجسته نمی‌کرده. چرا یه جاهایی قاعدتاً برجسته می‌کرد. نه یه جاهایی. نه از اون مثلا چه میدونم از بچگی این کار نکن، خانوم که این کار نمیکنه، دختر خوب که بلند نمیخنده، نمیدونم چرا. اتفاقا منم از این چیزا داشتم زیاد توی خانواده و توی اون خانواده بزرگتر حتی خیلی بیشتر. حالا خانواده خودم تا یه حدی، ولی تو خانواده بزرگتر یکم بیشتر. دوباره اونا هم چیزایی بوده که حواسم پرتش نمیشده، انگار میدونی، انگار مثلا بهش نگاه نمیکردم. اگه مثلا یکی یه چیزی میگفته اینو انجام بده، اونجا انجام میدادم ولی یادم میرفته، یعنی واسم خیلی مهم نبوده، میدونی، یعنی یه کمی. خب تو این ویژگیه رو که واقعا میتونه برای آدما به درد بخوره مفید باشه، چون خیلی راحت‌تر میتونه همه چیز رو بپذیره، نگاهش به خودش جنسیت زده نیست، به اتفاقات پیرامونش جنسیت زده نیست، آرامش خاطر بیشتری رو داره تجربه میکنه، دغدغه‌های کمتری رو داره، ذهن بازتری رو داره برای اینکه با چیزهای دیگه پر کنه به جای اینکه با جنسیتش بخواد پر کنه. خب این ویژگیه رو من پیش خودم گفتم ممکن مثلا تو بچگی تو فضای تو شرایط این اتفاق برات افتاده، ولی الان داری داستانا رو خورده روایت‌ها رو بازگو می‌کنی، من متوجه میشم که تو بچگیت هم همین مدل بودی. خب نمیشه که یعنی نمیدونی. نه جالبه که من دنبال این بودم ببینم چجوری اتفاق افتاده، چجوری به دست اومده، که تازه راه و روشش رو پیدا کنم که اگه خوششانس باشیم یه نفر ببینه بشنوه شاید الهام بگیره که آها اگر این فضا و این شرایط رو ایجاد کنم خودم یا فرزندم یا اطرافیانم ممکنه این مدلی خروجی داشته باشه. آره میفهمم. ولی تیرم به سنگ خورد. ولی یه چیزی بهت بگم، من خودم مثلا راجع به آدمایی که دوست دارم بدونم چجوری یه کاری رو انجام دادن، وقتی که میخونم همیشه به این فکر میکنم که مثل اینه که از تو بپرسن تو چطوری تونستی یه همچین پادکستی رو راه بندازی، چی کمکت کرد. یه چیزایی به ذهنت میرسه ولی مطمئن نیستی اوناست که تو رو به این نقطه رسونده. چی کمکت کرد که تو الان آدمی بشی که بتونی به راحتی با آدما دوست بشی، پرده ها رو کنار بزنی و برسی به اون صمیمیته که اونا هم با تو احساس صمیمیت بکنن. تو خیلی نمیتونی اینو توی خودت جدا بکنی چون تو این مدلی انگار از یه جایی بودی، میدونی، زندگیش کردی و بنابراین این سوال سختیه. یعنی حتی از اینایی که به نظر من مثلا میپرسن آقا تو چجوری پولدار شدی، تو چجوری موفق شدی، واقعا مطمئن نباشیم اون حرفی که داره میزنه روشیه که واقعا میشه بهش رسید. جدا کردن اینا از هم آره سخته. نکته خیلی درست و جالبی داری میگی. ما چون زندگی داریم میکنیم و 24 ساعت 7 روز هفته داریم تجربهش میکنیم، یه امر عادی و روتین و نرماله برامون دیگه. اصلا واسه سخته تو این کاری که میکنی؟ نه اصلا سخت نیست. نه. بعد اتفاقا الان اگه من پرسیدی داشتم تو ذهنم دنبال جوابم میگشتم دیگه.
دیدم اون نگاه تحلیلیمه که این جوابا رو داره میده. چون مثلا اینطوری خب این جوابه که آقا الان اومدی بریک داون کردی بر اساس این چیزهایی که نتیجه تحلیلته داری جواب میدی، ولی جواب واقعی که نی. چون مثلا تو 15 سالگی که این مدلی بهش نگاه نمی‌کردی که الان بخوای بیای که بر اساس نیاز تو سن فلان من دقیقاً. و این هم اکوسیستمه، یعنی این اکوسیستم که به ما میگه به من فرمول بده که من چجوری به اینجا برسم. حسین میدونی؟ نمیدونم. یعنی نمیدونم، مثلا یادم مثل استیو جابز، یادم مثل باب آیگر که حالا من خیلی باب آیگر رو دوست دارم. منم خوشم میاد. آره. اصلا زیرو رو کردش دیزنی و دیگه. و کی فکر می‌کنه یه کمپانی در آستانه مثلا ورشکستگی و بیاد بره لوکاس فیلمو بخره، بره چه میدونم نشنال جیوگرافی رو بخره، پیکسار رو بخره. مدل مدیریتی که داره، یعنی رفتار میدونی از اون بپرسن اصلا اون چطور بگه من فرمول دارم، اصلا مگه فرمولی هست؟ ولی نکته مهم اینه که ما چشممون باز بشه به این که میشه کاری که بابا اگر کرد و کرد، میشه کاری که تو میکنی، پس این کار وجود داره. میدونی برای من همیشه اینه که پس همون الهام بخش بودنه که تو خودت از کودکی و نوجوانی دنبالش بودی، آدمای مختلفو میدیدی، تو در معرض این قرار بگیری که پس میشه این کارا رو کرد، پس اگه میشه یه راهی داره من برم دنبالش، اگه دوست دارم مثلا اون کارا رو انجام بدم. ندا تو به عنوان یه مدیر عامل با بچهای تیمت چه کارایی انجام میدی که اگر یک زمانی اونها به خودشون نگاه جنسیتی داشته باشن تو فضای کار اون نگاه از بین بره؟ من راستش شانس اینو داشتم که در واقع کسی که فاوندر شرکتمون هست خیلی دنبال اینه که خیلی بیشتر فضا بده که بتونن خانم‌ها توش رشد بکنن، همونطور که میبینی. توی فضا هم، یعنی تو محیطی هم که داریم کار میکنیم، مدام حواسم راستش رو بخوای حتی به این موضوع هست. شاید اینجوری باشه که خب چرا تو باید حواست به این موضوع باشه. و میگم نکته جالبش اینه که حتی راجع به آدمایی که فکر میکنی نگاه جنسیتی رو ندارن، اونا هم توی لایه‌های پنهانتری بازم این نگاه جنسیتی، حتی با اینکه نمیخوان داشته باشن، میگن حتی خود من، یعنی منم مطمئنن یه عالمه نگاه جنسیتی همچنان دارم. ولی یک به نظرم فرهنگ یه شرکت، فرهنگ یه سازمانه که حالا خب میگم این شانس رو من داشتم که تو این فضای اصلا قسمتی از فرهنگ ما این هست که همه بتونن این رشد رو داشته باشن، فارغ از این که جنسیتشون چیه، مدل فکریشون چیه. اگه بر اساس در واقع ارزش‌های شرکت رو دارن، اونا هم میتونن عضوی از این تیم باشن. ولی به غیر از اون یه رصد دقیق‌تر هم همیشه احتیاجه به نظرم. یعنی من خودم مدام حواسم به این هست که اگه یه جایی حتی چند نفر دارن با هم حرف میزنن، بچه‌ها خودشون میدونن یهو مچ یکی رو میگیرن. حتی بعضی موقعا به شوخی میان این چیزا رو بازی میکنن که یهو یه حرفی بزنن که من راجبش یه حرفی بزنم. یعنی همشون حدوداً اینو میدونن که این بازیه وجود داره که همون هم خوشحال کننده است. یعنی حتی وقتی باهاش تو با یه چیزی شوخی هم میکنی، یعنی عملاً داری یادش میگیری، داری تو ذهن خودت نگهش میداری. یه کمی این شکلی راستشو بخوای داریم سعی میکنیم که تو اون فضا هم اینو داشته باشیم. هم این که یه سری قواعدی وجود داره که آقا همه بچه‌ها اینو باید بدونن، هر کسی که جدید میاد اونو بهش آموزش بدیم. اگه تو طول مسیر داریم میریم یه جاهایی هی به همه یادآوری بشه این قضیه. و به غیر از اون اینکه مانیتور هم بکنیم که این اتفاق واقعا داره بر اساس اون قواعدی که تعریفش کردیم پیش میره یا نه. یعنی یه کمی این شکلی بوده. حالا به غیر از خود فضای شرکت، به هر حال فضای بیرون از شرکت هم هست. یعنی تو با تمام آدمای اطرافی که در ارتباطی به هر حال به این موضوع برمیخوری. یعنی تو یه موقعی من تو آسانسورم ممکنه که تو همون چند ثانیه‌ای هم که دارم میرم بالا یه نگاه، یعنی یه صحبت کوچیک بشه ها، میدونی، در حد اینکه حالا شاید این خیلی مستقیم ربط نداشته باشه، ولی این خاطره رو تعریف کنم که مثلا همین چند وقت پیش توی آسانسوری بودیم که من و انوشیروان تو آسانسور بودیم، یکی دیگه هم اومد تو آسانسور و تو همون چند ثانیه‌ای که صحبت بکنیم نمیدونم بحث چی شد که بحث خرید شد و اون نفری که تو آسانسور بود من گفت شما که خانوما که خریدو خیلی دوست دارن، بیچاره آقایون. یعنی تو همون چند ثانیه یهو این برداشته هستش که خب تو که خانومی پس خرید رو خیلی دوست داری، احتمالاً هزینه‌ش هم آقا داره میده.
میدونی، یعنی میخوام بگم انقدر اینا تو لایه‌های، حتی انقدر ما اینا رو بعضی موقع فکر میکنیم حالا این حرفا که مهم نیست، شوخیه دیگه، ولی واقعیت اینه که اینا همه داره اکوسیستمو میسازه. میدونی مثلا من و تویی که الان داریم راجع به این موضوع آگاهانه حرف میزنیم، شاید بتونیم اونجا مچ خودمون رو بگیریم، ولی مثلا یه دختری که داره تو این فضا بزرگ میشه، یه پسری که داره تو این فضا بزرگ میشه و اینا رو میشنوه، اینا میشه گفتگوهای روزمره‌اش دیگه. میدونی، یعنی ما اینا همه تو ذهن ما هی کاشته میشه، هی خورد میرسیم به یه جایی که فکر میکنیم که من یه زنم و من نمیتونم این کار رو انجام بدم. اصلا تو چرا باید به این فکر کنی که تو زنی؟ اون جایی که داری مرد مسئله بشه. آره. اصلا چرا وقتی من میخوام یه کاری رو انجام بدم من یاد من میندازن که تو یه زنی؟ اصلا تو خودت اوکی یادت میندازن، تو چرا خودت باید یادت بیاد که یه زنی؟ این کاره آیا ماهیتش چیزیه که ربط داره به این؟ اون دنیای امروز که جنسیت انقدر تعریفش پیچیده شده. دقیقاً. یعنی یک زمانی اگر داشتن یک آلت تناسلی بود، بعد اومدن گفتن نه هورمون اهمیت داره. الان تو تعریف‌های جدید که خیلی چیزای عجیب غریب تری هم دارن میگن. دقیقاً پیچیده تر هم شده. آره پیچیده تر شده دیگه. گرایشی و جنسیتی هم دیگه اون زن مرد یا توی مثلا گرایشات و تمایلات جنسی اون طبقه بندی ها هم دیگه شکسته. یعنی انقدر همه چی به هم ریخته. آره انقدر آره واقعا مرزا همه دائم داره تغییر میکنه، جابجا میشه. و حالا ما که میخوایم خودمون قرار بدیم توی یک چارچوبی، یک تعریف و یک شرطی شدنی رو هم داشته باشیم، یه ذره که از بالاتر نگاه میکنی میبینی که چی داری میگی، کجایی، چه مدلی داری فکر میکنی. انگار که مثلا خیلی چیزا هم داریم ما، انگار که مثلا دیگه جواب نمیده اون مدل رفتاره. و حتی من داره الان در لحظه که اینا رو میگم کلی تصاویر و خاطرات تو ذهنم میاد که بارها تجربه کردیم، خیلی چیزا رو که دیگه الان کار نمیکنه. دقیقاً. یه وجود خارجی نداره. و حتی به بعضیاش میخندیم، میگیم اونجوری بودیم، اونجوری فکر میکردیم. خب حالا اینا که مثلا تعریف شخصی و این داستاناست، مدل فکری و ذهنیتیه. حتی تو سبک زندگی من دارم میبینم یک زمانی از تو هر محله ممکن بود مثلا یه نفر تلویزیون داشته باشه یا تلفن داشته باشه. الان خیلی از دوستان خونه هاشون تلفن ثابتش رو، شمارش رو نمیدونن، اصلا گوشی تلفن ثابت تو خونهشون ندارن، چون همه سویچ کردن روی چیز دیگه ای. اوپننسه برای و میدونی اینو اینجوری ببینیمش به نظرم حسین که خیلی مواقع ما در معرضش قرار نگرفتیم یا اونو روش تأکیدی نکردیم، برامون اهمیتی نداشته، بر همین اون مدلی شاید مونده، اون نگاه جنسیتی مونده. یعنی شاید اصلا اون آدمایی که من میگم حتی واسهشون مهمه که نگاه جنسیتی نداشته باشن، خب یه لایه‌های اومدن تغییر دادن دیگه، ولی چون در معرض این قرار نگرفتن که میشه دوباره لایه‌های عمیق‌تری رو رفت، الان مدل این شکلیه. میدونی مثلا یه کتابی هست که حالا این مثالش رو فقط میخوام بگم که راجع به نقاشی کردن داره صحبت میکنه، راجع به طراحی کردن صحبت میکنه. میگه که تو خودت طراحی میکنی؟ من نه. خب اگه الان من یه کاغذ بذارم جلوت و یه خودکار بهت بدم و بگم که منو بکش، اون چیزی که میکشی توانمندی تو توی سن 5 سالگی 6 سالگیه، چون تو از 5 سالگی 6 سالگی دیگه کار طراحی رو احتمالاً تمرین نکردی. تو خودت ذهنی همه چیز توانمندی، الان یه آدم بزرگسالی درسته. ولی توانمندی طراحی کردن تو 5 ساله مونده. میدونی چون خب خیلی شاید واسه حیاتی نبوده، دوستش نداشتید، ولی همین الان اگه شروع کنی تمرین کردن میتونی اونو رشدش بدی و خیلی خفن‌تر بشه. میخوام بگم خیلی مواقع مثلا من خودم اینو تو خودم میبینم که یه چیزایی رو نرفتم سراغش، خب اون قسمتمو توانمندترش بکنم، نه اینکه نمیخواستم که اون قسمت مثلا، نه اینکه میخوام بگم از روی این نبوده که بد جنس باشم بخوام اون قسمت رو نادیده بگیرم، از روی این بوده که اولویتم نبوده، دوست نداشتم یا هر چیز دیگه. ولی مهمه که بدونم که من یه همچین توانمندی هستش که من الان سراغش نرفتم. میدونی ذهن بهش باز بشه. آره اینکه ببینیم کجا داریم هی به خودمون گیر میدیم که نه من که مثلا دیگه تو این سن که نه
کار نمیتونم شروع کنم. من خانومم که دیگه اصلا این اصلا کار خانوما نیست. من که الان 2 بچه دارم که دیگه اصلا میدونی هی مدام داریم واسه خودمون اونا رو میسازیم دیگه. ببین تو صحبتات دائم داری تعریف میکنی که من خودم یادم نی ولی جامعه یادشه، جامعه یادم میندازه، جامعه یک جایی حتی مقاومت از خودش نشون میده. بیا تصور کنیم تو یک جلسه ای هستی با مشتری که تو رو نمیشناسه، شگفت زده شده به خاطر مدل لباس و رفتار و مدل مو و این داستانا، شگفت زده شده به خاطر اینکه مدیر عامل نتبینه خانومه و حالا جلوی تو قرار گرفته و تو داری اون وایب بدی که ازش میگیری و احساس میکنی. اونو چجوری داری مدیریت میکنی؟ داشتم تجربه اینو راستشو بخوای 100% حتی در این حد که توی یه جلسه‌ای بودن که اون مدیری که قرار بود ما بریم پیشش، خب حالا من بودم و 3 از همکارام که وقتی که رفتیم پیشش اون مدیره به من حتی نگاه نمی‌کرد و قرار بود من اصلا همه چیزو صحبت بکنم، پرزنت بکنم و مدام داشت به اون همکارام که آقا بودن نگاه می‌کرد، با اونا صحبت می‌کرد. من دوباره یه کمی این شکلی هم که هی به خودم میگم ببین تو الان برای چی اینجایی و قراره چه کاری انجام بدی. خب و یه کمی اینه که اوکی من تمرکزم باید بذارم روی این که من میخوام این کار رو انجام بدم. 1 2 این که به هر حال این که میدونی کالچر ماها، ارزش هایی که ما مثلا فرض کن ما قراره 2 نفریم که با هم دوست باشیم، میخوایم با هم کار بکنیم، به نظر من دوباره مهمه که ما حداقل یه ارزش های نسبتا نزدیکی داشته باشیم. یعنی اگه ما ارزش هامون با هم خیلی فاصله داشته باشه شاید اصلا بهتره با هم کار نکنیم چون همدیگه رو داریم آزار میدیم. بنابراین خیلی بیشتر اینجوریه که دارم توی اون جلسه مدام به این فکر میکنم احتمالا یا حتی قبلش مجبورم که تحقیق بکنم که آیا اصلا از نظر ولیوها ما با هم دیگه توی یه نقطه هستیم که بتونیم راجع به اونها صحبت بکنیم. اینا یکسان هستن، چیزایی که برای ما مهمه برای طرف مقابلمون هم مهمه و همینطور برعکس. خیلی بستگی به شرایط داره. یعنی حتی تو همین جلسه‌ای که دارم بهت میگم بعد از اینکه من شروع کردم پرزنت کردن و صحبت کردن بالاخره مجبور شد توجه کنه. آره و حتی خیلی بیشتر یعنی شروع کرد رسید به یه جاهایی که دیگه داشتیم شوخی می‌کردیم و می‌خندیدیم. یعنی اصلا از یه موقعیتی که تو رو حتی داشتش ندید میگرفت بازی عوض شد. چیزی که کاملا یعنی چیکار کردی دقیقاً؟ راستش تلاش خاصی کردی؟ به هیچ وجه یعنی من به من توجه کنید. اصلا نه اصلا. اتفاقا به خودم گفتم من اومدم اینجا که یه چیزی رو پرزنت بکنم و همزمان با اینکه دارم اینو پرزنت میکنم و صحبت میکنم یه سری اطلاعات هم سعی کنم که دریافت بکنم که اصلا ببینم ما میتونیم پارتنرهای خوب. یعنی اصلا موقعیت رو ندید گرفتی؟ دقیقاً دیگه میگم دیگه من یکم کلکم اینه که اونو نادیده سعی میکنم که نذارم زیاد واسم پررنگ بشه. کار حالا نمیگم همه جا جواب میده ها، یعنی دوباره بگم کار سختی نیست برای من، مثل تو که داری میگی زندگیش کردی، برای منم کار سختی نیست چون من مدام هر روز دارم همین کار میکنم. ولی میخوام بگم شاید همه جا هم جواب نده. حالا اینجا برای من جواب داد تو همون جلسه اتفاقا. ولی اتفاقا هم که جلسه هم اینجوری بود که اون آدم هم اتفاقا خیلی آخرش دیگه خوب شد، شوخی میکرد، میخندید و ما اومدیم بیرون مثلا اینطوری بود که اوکی مثلا نکست استپمون چیه، چیکارا بکنیم و اینا. ولی حتی من تو همون جلسه متوجه شدم ما اصلا واقعا ارزش‌های مساوی نداریم. ارزش‌ها از این نظر که چیزایی که برای اونا مهمه شاید برای ما الان اولویت نیست و برعکس. ولی خب خود جلسه با مزه جالب رفت جلو. ولی یه چیز دیگه هم بگم. جلسه‌ای که به بنبست خورده باشی چی داری؟ به خاطر جنسیتم. آره. چرا یه چیزایی بوده که مثلا یعنی اولش وارد شدی یه آدمی بوده مقاومت داشته به قول تو حتی حاضر نبوده نگاهت کنه، بعد آخرش انقدر کلافه شده حالا یا حرفی زده یا کاری کرده. نه راستشو بخوای میخواستم همینو بگم. یه کمی فضای حالا آژانس‌ها رو کاری ندارم ولی فضای مارکتینگ اینجا توی ایران راستش اینجوری هست که اتفاقا حالا متاسفانه دوباره دارم به جنسیت اشاره میکنم، خانوما توش پررنگ هستن. خیلی جاها تو خیلی از شرکت‌ها تیمای مارکتینگ خب خانوما خیلی توش فعالن و خوب دارن میرن جلو.
من خودم هنوز تجربه‌ای که بخواد به خاطر جنسیتم یه اتفاق بدی بیفته توش واقعا اونجوری بولد نداشتم توی کار. ولی لایه‌هایی که مدام انگار که ناآگاهانه درگیر این موضوع میشیم هممون تو خیلی تجربه کردم. لایه‌هایی که انگار ناخودآگاه شاید مثلا یادمون میره که اوکی اگه این خانم صداش کمه شنیده نمیشه ولی باید حرفشو بزنه و ما باید به حرفش گوش بدیم. میدونی؟ اینایی که دارم میگم خیلی ظریفن، یعنی خیلی جاها اگه دقت بکنی میتونی ببینیشون ولی ممکنه که خیلی هم حواسمون بهش نباشه. و اتفاقا به نظر من عوض کردن اون لایه‌ها کار سخت‌تریه به خاطر اینکه حواسمون بهش نیست. یعنی مثلا من و تویی که الان اینجا نشستیم میگیم اوکی ما که جنسیت که معلومه که باید خانم‌ها باید بتونن رشد بکنن این فضا رو داشته باشن، ولی یه جاهایی میبینیم که مثلا ما هم داریم یه جوکی میگیم که خانومه اینجوری میدونی اونا اون لایه‌های پنهانیه که خودمون حواسمون بهش نیست و باید بریم سراغش و کار سخت‌تریه چون نمیدونیم که نمیدونیم. ظاهر چی؟ جنسیت لنگر ننداخته، فانتزی بودنت، رنگی بودنت. آره اون خیلی بولتر بوده راستش برای من همیشه از جنسیتم. میتونم بگم که چرا یه جاهایی شوکه شدم چون مثلا اینجوری بوده که این میتونه قضاوتت کردن؟ آره اینجوری. حالا میگم خب یه قسمتیش طبیعیه به خاطر اینکه ما مگه چقدر تصویر یعنی عملی تو روت همچین سوالی پرسیدن یا بعدن فهمیدی؟ بعضیا عملی بعضیا بعدا مثلا فهمیدی به اون کسی که معرف بوده فلان بوده مدت‌ها روی من بوده که این که اصلا نمیشه. و میگم خب ببین ولی اینو بهت بگم خب ببین ما یادت باشه ما تو اکوسیستمی هستیم که اکسپوز نشدیم به همچین مدلی. یعنی همین الانم توی دنیا آدمایی که چهره‌های متفاوتی هستن خب و دارن در واقع حالا شرکت‌های بزرگ خیلی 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 بزرگتر رو دارن لید میکنن خیلی تعدادشون کمه. یعنی تصویر دنیا از تو همین الان از AI تصویر بخوای که بهت تصویر یه مدیر بده یه CEO بده حتی اگر که خانوم بهت بده عملاً دقیقاً همینه و حالا با یه کاملاً رنگ‌های خنثی و اتفاقات اینجوری اصلا نمیخوام بگم که نمیخوام قضاوت بکنم منظورم اینه که به هر حال تصویر غالب کل دنیاست و تو منم همینم. منم یه کسی رو میبینم دارم بر اساس چیزی که میبینم یه سری اطلاعات میگیرم و دارم یه قضاوت میکنم میگم این آدمه این مدله این آدمه مهربونه این آدمه بد اخلاقه خب و خب نمیشه اونو نادیده گرفت دیگه. ولی میگم ولی مثلا برای خود من مدل پوششم همیشه و حتی مدل رفتارم همیشه اینجوری خیلی جاها بوده که بیشتر از جنسیت اومده جلو که آیا مثلا یه کسی که مثلا خیلی میخنده و شوخی میکنه میتونه، آیا یه کسی که این مدل لباس میپوشه میتونه. حالا بماند که خیلی جاها منو فکر میکنن که مثلا یه آدم خیلی حتی سن پایین دانشجوی در حاله، یعنی توی جاهایی توی کانتکستایی که اصلا خب نمیشناسن نمیدونن که برای من خیلی خب بامزه است، خیلی یعنی دوست دارم که این شکلی راجبم فکر میکنن. ولی داری میخوام بگم که خب این قضاوت همینه که خب یهو که آدمی میفهمه که مثلا من شغلم چیه یهو شوکه میشه. که بازم میگم دوست دارم که این شوکه شدن رو دوست دارم، اون حس جالبیه. وقتی میفهمن مدیر عاملی بیشتر شوکه میشن یا اینکه تو رو به عنوان مثلا یه آدم کریتیو با این نه کریتیو اصولا میدونن، یعنی تا میبینن اصولا همه کسایی که نمیدونن خیلی ازم میپرسن مثلا میگن شما هنرمندی، گرافیستی، این چیز اون بر پذیرشه جا افتاده. آره دقیقاً. مثلا تا یا یه کسی خیلی مسخره است. آره خب در عین حال نشون دهنده یه سری چیزاست به ما. تصویر دیگه میدونی مثلا تو یه آدمی ممکنه الان من پوزیشنم و یه تیکشو بگم یه برداشتی ازم داشته باشه، حتی باغوش باز بپذیره منو، ولی ادامه مثلا عنوان شغلیمو بگم بهش یهویی میشه بهش میتونم اعتماد کنم دقیقا. کار بهش بسپرم دقیقاً. ولی خب و حالا تو فکر کن تازه تو یه مرحله کارتم سخت‌تره. چرا؟ چون جدا از نه چون جدا از شخص خودت تو اون جلسه وقتی این نگاهه ها
کل آژانس و کل بیزنست هم زیر سوال میره. یعنی این مدلی نیست که آیا من میتونم به این مثلا به عنوان مدیر خلاقیت کار خودم رو بدم یا نه؟ به عنوان مدیر عامل میتونه؟ به عنوان مدیر خلاقیت میتونه. خب آره همین دارم میگم، ذهنیت اونطوریه. بعد یهویی میاد نطمئنه که مدیرشو خانم کرده میتونه، پس این پروژه ها برمیاد. یعنی حتی یه لول دیگه یه جای دیگه ای پرت میشه. آره ولی خانم نه دیگه، یه آدم عجیب کرده. یعنی میخوام بگم که میگم بیشتر چند سطح میشه. دارم میگم اول انگار نگاه شخصی تو توی یک اشلایی از یک زوایایی ممکنه برن سمت این که حتی این سازمانی که همچین کاراکتری و همچین آدمی رو داره میذاره توی این پوزیشن آیا ممکنه روش حساب باز کنم یا نکنم. حال نمیدونم بعداً فیدبک میگیرید وقتی یه سری جلسه ها میرید نمیشه ازشون بپرسید که چی شده چی نشده چه چیزایی کار نکرده؟ آره اینو بگم که این چیزی که دارم میگم که ظاهره، مثلا این اصلا چیزی نیست که تو بگی من 24 ساعت درگیر اینم و همه ی آدم ها دارن اینجوری فکر میکنن و به هیچ وجه اینجوری نیست. فقط میگم یه قصه این شکلی وجود داره. آره خب مشتریای جدید معمولا اینطوریه دیگه، کسی که شناخت نداره میخواد تو نگاه اول تو رو قضاوت کنه. آره ولی حتی مثلا این شانس هم وجود داره دیگه. تو یعنی مثلا اگه من الان شاید مدیر یه شرکت نفتی بودم خیلی عجیب تر بود تا آژانس تبلیغاتی. یعنی میخوام بگم اونم خودش یه جایی رو داره. به هر حال یه شرکت تبلیغاتی بخش خلاقیتش بخش پررنگی توش هست. میخوام بگم اینجوری نیست اصلا من احساس کنم چیزی جلوی منو گرفته، به هیچ وجه. یعنی میگم بزرگترین چیزی که من خودم حس میکنم جلومو گرفته خودمم، که خودم رو در معرض چیزهای مختلفی قرار بدم که بدونم میتونم اون مدلی برم جلو. یعنی اصلش اینه. ولی اگه بخوام خیلی جزئی نگاهش بکنم، آره یه جاهایی هستش که اینجوریه که خب آیا مثلا این جدیت رو داره، این با این چهره این جدیت رو داره که بتونه یه کار اینجوری انجام بده یا نه. خلاقیت داشته روی این بخش تأثیر میذاشته دیگه، که تو مدل مدیریتت، مدل کار کردنت هی بری سمت این که جنسای جدیدتری رو تجربه کنی، مدل‌ها و سبک‌های جدیدتری رو دنبال کنی. برعکس اونم میتونی بهمون بگی چه تأثیری مثلا داشته جنسیت روی خلاقیت، چه تأثیری داشته؟ یا تو بعد از این که مثلا رفتی سمت این که رهبری یه سازمان رو به عهده بگیری، مسئولیتت بیشتر شد، روی خلاقیتت چه تأثیری داشته؟ فرق کرد اصلا بازی برات؟ جنسیت تأثیرش چی بوده رو نمیتونم بگم، چون همیشه جنسیتم این بوده. برای همین میگم چون انقدر تو توش زندگی میکنی نمیفهمی اصلا چیه. خب من این کاری که گرفتم خیلی بیشترشو در واقع دلگیت کردم به کسای دیگه‌ای، بخش خلاقیت رو. بله. خیلی حالا فقط رو استراتژی‌های کلی خلاقیت الان متمرکزم و حالا یه سری پروژه هایی که خب ممکنه من یکم بیشتر توش درگیر باشم، ولی خیلی دلم براش تنگ میشه. برای همین سعی میکنم که مدام هر از چندگاهی بهش برگردم، حالا چه تو کارهایی که توی شرکت دارم انجام میدم، چه یه سری پروژه‌هایی که دوست دارم شخصی خودم انجامشون بدم، چون انگار یه چیزیه که اصلا من نمیتونم بذارمش کنار. انگار یه چیزیه که دوست دارم تو زندگی روزمره‌ام وجود داشته باشه. شاید خیلی بیشتر دارم از بیرون یه نگاه علمی تری بهش میکنم. یعنی این که خب اوکی، نگاه بیزنسی منظورته؟ یعنی وقتی داری از جایگاه مدیر عامل تصمیم گیری میکنی، رقابت رو درک میکنی، میفهمی که چه کارهایی باید بکنی به خاطر مسئولیتی که نسبت به 10 نفر، 100 نفر، 200 نفر آدم داری. حالا وقتی داری سرویس میفروشی هم حواست به اینه که این باید برای اون مدیرم از این سایده هم کار کنه، برای این نیازها هم کار کنه. اونا همیشه درگیرش بودم. یعنی من همیشه خلاقیت نه با تمرکز بیشتر، با اولویت بالاتر منظورمه. اون قسمتشو اگه بخوام بگم بیشتر تمرکزم روی اینه که چجوری ما میتونیم واقعا یه کار متفاوت تری بکنیم. میدونی الان چی به ذهنم رسید؟ صحبتت یادت نره. به من خودم به شخصه
این که قبلا صاحب کسب و کار بودم و بیزنس رو اون شکلی یاد گرفتم، علت این که خیلی راحت تر میتونستم با مشتریام کامیونیکیت کنم وقتی که سایت خلاقه رو برجسته کردم، به عنوان مدیر خلاقه شروع کردم باشون کار کنم. علت این که راه حلایی که براشون توسعه میدادم، طراحی میکردم، به قول خودمون کار میکرد براشون و دنبال این نبودم که خلاقیت خودم رو بخوام بروز بدم، دنبال این نبودم که توی مارکت بخوام بگم که ببین من مثلا فلان ایده عجیب غریب رو دارم میدم و میبرم اجرا میکنم. به خاطر این بودش که اون پوزیشن و اون جایگاه و اون نگاهی که اونها داشتن رو تجربه کرده بودم و میفهمیدم وقتی یه حرفی میزنن چجوریه. برای همین دیگه اولویت برای من نبودش که کاری انجام بدم که خرق عادت کرده باشم، کاری انجام بدم که خودم رو بخوام به بقیه ثابت کنم. نگاهم این سمتی رفته بود که کاری که میخوام انجام بدم کار کنه براشون. اون خروجی که میخوان رو به دست بیارن. میفهمم که نگاه درستی هم هست دیگه. آره نگاهش نگاه درستی هست. ولی میخواستم ببینم تو هم همچین تجربه‌ای رو داشتی یا نه؟ من اینو خیلی قبل تر از این که اصلا تغییر کنه سمت هم داشتم راستش. یعنی همون موقعی هم که کریتیو دایرکتور بودم کامل هم به این فکر میکردم که چه چیزی باید واسش کار بکنه. یعنی به خاطر آموزشایی که حالا دیده بودم که اصلا برای اینکه تو بیای یه پیشنهادی بدی، یه چیز خوبی رو ارائه بدی، حواست باید به چه چیزایی باشه. خوشبختانه در واقع در مورد تغییره، ولی میتونم بگم که برای من چالش اونجا بود که حالا چطوری این رو تحویل یکی دیگه بدم، این بخش خلاقیت رو. یعنی نگاه هم به خلاقیت شاید خیلی عوض نشد، فقط این که خیلی واسم گوگلی تره و دوست دارم هی بهش برگردم و هی تمرینش بدم و ادامه بدم. ولی چالش اینجا بود که من چطوری همه اینایی که دارم حرفشو میزنم و ساختم و بردم جلو و حالا باید اینو تحویلش بدم. آیا همه اینا رو میتونم تبدیلش بکنم به یه فرمولی که اون وقت تحویلش بدم، سیستم سازی کنی؟ آره که کار کنه. دقیقاً. که حداقل مثلا اون چیزی که من میخواستم بتونه تا یه حد زیادی همین مدلی بره جلو ولی همزمان رنگ و بوی اون آدم جدید یا آدمای جدید رو هم داشته باشه، چون قرار نیست من دیکته کنم همه چیزو. من چیو باید بگم، چیو نباید بگم. و این یه کمی، یعنی نگاه به خلاقیت اینجوری بود که از اینجا نگاهش کردم که حالا اگه قرار باشه این یه پکیجی باشه که من میخوام تحویلش بدم چه اتفاقی واسش میفته. ولی خلاقیت میگم دیگه همچنان اون جایی که باید کاربردی باشه و هدفش اینه که حالا یا به فروش برسه یا خیلی خوب دیده بشه یا برجسته دیده بشه یا هر چیز دیگه‌ای، همچنان اون نگاه رو دارم. ولی خیلی جاها هم دیگه الان دارم سعی می‌کنم اون خلاقیت رو بیارم حتی یه جاهایی که انقدرم دیگه قرار نیست ابجکتیوهای بزرگ داشته باشه، یه چیزای کوچولو کوچولو رو هم بخواد مثلا بره دنبالش و بهش برسه رو هم داشته باشم، که همونیه که میگم تو زندگی روزمره خودم دارمش. تو الان خودت تعریف و نگاهت نسبت به خلاقیت چیه؟ خیلی سخته اینجوری بخوام تعریف کنم. خب نه دیگه، من ذهنیتم اینه که خب تو وقتی میخوای بری سمت سیستم سازی با مدل فکری خودت رو بتونی انتقال بدی به بچهای تیمت. برای همین از اون زاویه داشتم نگاه میکردم. ببین من میخوای منو روشن کنی دیگه، میخوای بهم تفویض اختیار کنی، بدی مسئولیت بخش پروژه رو، بهم میگی چجوری ببینم، کجا رو ببینم، اصلا خود خلاقیت چیه. اونجوری اگه بخوام تعریف بکنم یه کمی مشخص تره واسم، ساده. آره اگه اونجوری بخوام منم در ادامه صحبت و یهویی که داری در آره یادم نیست خودم. حالا این یه قسمتیش برمیگرده به، یعنی یه قسمتی از این چیزی که من میخوام بگم به اون کسی که میخوام تحویل بدم کارو بهش، رنگ و بوی ندایی داره، اما یه قسمت بزرگتریش رنگ و بوی اون سازمان رو داره، در واقع رنگ و بوی نتبینا رو داره. اینکه خود اون ولیواش چی بوده. که خب حالا اگه بخوام این قسمت رو تحویل بدم، خب یکی از هسته های ما اصلاً الهام بخشیه. اینکه ما قراره با هر کار خلاقی که انجام میدیم واسه آدما یه فضای ایجاد بکنیم، نگاهشون رو بچرخونیم به یه سمتی، همون حرفی که زدیم، در معرض چیزی قرار بگیرن که براشون الهام بخش باشه
یه قدمی بردارن برای سلامتی خودشون، برای سلامتی اطرافشون، هر چی. و یکی دیگه از هسته‌های ما در واقع اینوویشنه، نوآوریه. اینکه ما مدام دنبال این باشیم که چجوری میشه هر چیزی رو یه جور جدیدتری دید و یه چیز جدیدتری توش خلق کرد. و الان جای چه چیزهایی میتونه خالی باشه. که خب حالا این دوتا در کنار این که به نظر من حالا اون خلاقیت کاربردی که بخوام اسمشو بذارم خلاقیت کاربردی، خیلیش اینه که من اول بدونم که میخوام توی این فضای خلاقیت ایجاد بکنم، اول باید این فضا رو بشناسم. این چیه؟ ابعادش چیه؟ چه چیزایی توشه؟ چه چیزایی مهمه توش؟ چه چیزایی مهم نیست توش؟ بعد آدم‌هایی که تو این فضا هستن رو بشناسم. و بنابراین اون قسمت شناخته، ریسرچ کردن خیلی خیلی پررنگه که ببین تو این قسمت رو باید داشته باشی. یعنی تو نمیتونی یه خلاقیتی از رو هوا ایجاد بکنی. برای کی داری این کارو میکنی؟ تو چه زمانی داری این کارو میکنی؟ تو اون زمانی که داری این کارو میکنی این حرفو داری میزنی، بقیه دارن چه حرفی میزنن؟ یعنی در واقع یه کمی اینه که تو اصلا چجوری برسی به اون خلاقیته. حالا از هر نوعی که هست. یعنی یه کمی بیشتر در و دیوار و بستر و هدف و جایی که میخوایم بریم رو مشخص میکنم و میگم حالا تو بگو که قراره که چه اتفاقی بیفته، چه قصه ای رو تعریف بکنی. ولی قصت باید نوآورانه باشه. قصت باید الهام بخش باشه. و اینکه تو باید شناخت خیلی خوبی داشته باشی. ما در نهایت قراره یه خروجی بدیم برای یه کسی. من قراره یک لباسی رو طراحی کنم بدوزم که تو بپوشی، نه چیزی که خودم دوست دارم. چون من یه بریفی رو از تو گرفتم، یه توضیح، تو یه هدفی داری از اون لباسه. میدونی مثلا به قول خودت تو میخوای بری یه جای رسمی، به من یه بریفی میدی، من بگم نه تو بهتره مثلا دامن بپوشی بری اونجا. خب این دیگه نمیشه دیگه. خب با که من آدم خلاقیم ولی درد تو رو که دعوا نکردم. یه کمی اون چهارچوبا بود که یعنی اونا رو اومدم یه کمی مشخص کردم که من اینو باید تحویل بدم. حالا دوباره بسته به اینکه تو به چه کسی داری تحویل میدی، باید ببینی تا کجاها رو واسش تعریف بکنی. آیا من باید بیام مثلا تمام شیوه های اینکه تو چطور به این خلاقیت برسی رو هم تحویلت بدم، یا اینکه نه تو بر اساس اجازه این بدم خودت راه خودتو پیدا کنی و پیش ببری. یه کمی اینجوری شاید بوده. حالا میگم اینا چیزاییه که خب تو بعدن میایین از تو همیشه برمیگردی عقب و نگاه میکنی و اینا رو تو زندگی پکیج میکنی تا داری میای که اینا رو پکیج نمیکنی. یعنی مدام تو داری تو اینا از اون خطاات رو پس میدی تا یادش بگیری. یه کار اشتباه میکنی، بعد میای جلو وای میسی میگی خب اون اشتباها رو که من به حسین نمیگم، اون چیزایی که درست بوده رو میگم. یعنی میخوام بگم یکم انقدرم حالا دارم تر و تمیز میگم، الان انقدرم تر و تمیز نبوده. آره ولی خون و عرق و اشک و آه و نفرین و فوش و همه اینا رو هم داشته باشه. آره دقیقاً. تو قصت از کجا شروع شد؟ چی شد درگیر خلاقیت شدی؟ اول رفتی سمت طراحی گرافیک، درست میگم؟ من طراحی صنعتی خوندم. طراحی صنعتی. آره طراحی صنعتی خوندم و توی ریاضی فیزیک بودی؟ نه علوم تجربی بودم. خب و خیلی هم اتفاقی طراحی صنعتی رو انتخاب کردم. یعنی یه روز برادرم یه مجله‌ای برادرم مهندسی صنایع خونده بود، دوم برادرم یه مجله‌ای بهم داد که توش راجع به طراحی صنعتی نوشته بودن، قبل از انتخاب رشته من بود. و من خوندم دیدم چه چیز جالبیه. و خودم می‌خواستم برم هنر بخونم، برم آزمون هنر رو بدم که خب مشاوری که داشتم. چرا؟ آیا علاقه خاصی تو نوجوانی داشتی؟ علاقه داشتم. همین الانم همین. یعنی هر چیزی هم که میدیدم میگفتم من باید این کاره بشم. مثلا یه فیلم میدیدم راجع به مثلا یادم که جومانجی رو دیده بودم، میگفتم من باید طراح بازی بشم. همون روز نشستم یه بازی طراحی کردم. یعنی انقدر. زادورا هم دیدی؟ بله. و مثلا هر اتفاقی که میافتاد یه چیز مثلا این شکلی داشتم. و اتفاقا فکر میکنم مثلا یه چیزی که داشتم این بود که هی نمیتونستم تصمیم بگیرم که بالاخره چی. یه دوره‌ای مثلا تصمیم گرفتم که بازیگر بشم. یه دوره‌ای تصمیم گرفتم کارگردان بشم. یه دوره‌ای یعنی برای قبل دانشگاه همه سالهای قبل دانشگاه. یه دوره‌ای تصمیم گرفتم جراح مغز بشم. و هی نمیتونستم تصمیم بگیرم. انقدر همه چیز برام قشنگ و جذاب بود. اون نگاهه که دنبال یه سری آدمای تاثیرگذار بودی شکل گرفته بود تو اون زمان؟ آره داشتم راجع به دانشمندا میخوندم اون موقع ها. هر آدمی که میرفتی در موردش میخوندی و اینا گفتم من این کاره میشم. فهمیدم. انگار که مثلا این که مثلا راجع به آدم یه کتابی نوشته شده بود خیلی برام من جذاب بود که انقدر کار بزرگی کرده که قراره که بعد میخواستم کنکور بدم. یادمه که میخواستم انتخاب رشته بکنم. آره میخواستم کنکور بدم.
یادمه که برادر کوچیکم اومد بهم گفتش که تو چرا میخوای تجربی کنکور بدی، میخوای چیکار کنی؟ مثلا گفتم میخوام جراح قلب شم، برم پزشک شم و اینا، حالا توی دوره تحت تاثیر چیزای دیگه. بعد بهم گفتش که تو به این حالا فکر کردی، چون موقع من خیلی نقاشی میکشیدم، به این فکر کردی که تو اگه یه نقاش خیلی خوبی باشی میتونی خیلی موثرتر باشی به نسبت یه جراح خیلی خوب؟ و بعد گفتم اوکی من میرم هنر. چقدر راحت. سست آنسور بود. نه اوپرنست بالا بوده. آره خلاصه بر همین انقدر هی رفتن سراغ چیزای مختلف و خود طراحی صنعتی که اصلا به من زمینی داد که چیزای مختلف دیگه رو هم، یعنی از جوشکاری فلز به من آموزش داد تا ریختگری، انقدر درسای مختلف داشتی؟ همه اینا رو داره. این طراحی صنعتی اتفاقا میگن دیگه، مثلا میگن یک اقیانوسیه با عمق 1 سانت، یعنی انقدر به تو چیزای مختلف میگن و من که هیجان زده همه اینا رو من دیگه جوشکار میخوام بشم. و انقدر مثلا این زمینه‌های مختلف رو تجربه کردم و بعد هی میومدم اینا رو انگار میریختم تو هم دیگه. یعنی مثلا تو یهو چون من اون طراحی بازیو که گفتم اون ادامه دادم برای اینکه بدونی، مثلا یهو میومدم تو جوشکاری یه چیزی میدیدم، میومدم تو بازی اجراش میکردم و خودم مثلا نمیفهمیدم دارم چی کار میکنم. انقدر هی چشتو باز میکنه به چیزهای مختلف و هیجان زده میشی از اینکه داری این همه چیز میبینی و میگی خب چرا اینو نبرم تو، اونو نگیرم این تو، اینو نبرم اینجا، و هی اینا رو تو هم دیگه میریزی. بعد فکر کنم از این مهارتایی هم که داری میگی خیلی عجیب غریب‌تر الان میتونی کار کنی و استفاده کنی دیگه. چون مثلا فلان ایده که میرسه تو سری میپری اجرایی شدنش رو هم فکر میکنی، ساختنش و سازش هم فکر میکنی، برای همین شدنی‌تر میدونی تا اینکه دیدی گاهی اوقات یه سری ایده میاد بعد تازه میره مرحله بعد بچهای پروداکشن میگه آقا اصلا همچین چیزی نمیشه. تا دیگه اینو فیلتر داری میکنی. اتفاقا خیلی نکته جالبی میگی. مثلا من خودم فکر میکنم که من یه جنرالیستم، یعنی تو هیچی یه تخصص فوق‌العاده‌ای ندارم. من نمیگم من خیلی آدم خلاقیم، ولی انقدر هی چیزای مختلف رو امتحان کردم. تو تا این مدلی منم خودم جنرالیست میدونم و میدونی مثلا تو دیگه به قول تو یه ایده‌ای میدی که دیگه کاربردی هم هست. بله. که تو زمان اجرا هم میگنجه و همه اینا باعث میشه که خب بگن آها پس این آدم جالبیه. حتی من فیدبک هم گرفتم یه سری از مشتریان به من میگن تو چون آچار فرانسه خلاق هستی و تجربه صدا ایونت همه رو داری، آره ویدیو همه رو داری، ما خیلی راحت تر و سریعتر با تو به نتیجه میرسی. و الان داری این نکته رو میگی برای خود منم یادآوری شد همینه. که آره حالا خیلی جاها دنبال اون متخصصان، یعنی به نظرم هر دو اینا جا دارن، ولی خب دقیقاً همینه دیگه، یعنی تو با چه ویژگی هی رشد میکنی و میری جلو. بر همین خب توی دوره دانشگاه با اون کارا داشتی مهارت‌ها رو هی می‌بردی بالا، بعد چی شد که رسید به یه جای بعدی، قدر بعدی؟ سوال خوبیه. بعد من یادمه که من از 18 سالگی رفتم سر کار و خب کاری هم که رفتم توی شرکت برادرم بود، به عنوان کسی که مسئول فروش یه سری دوره‌های آموزشی بود رفتم. یعنی کار من این بود که به شرکت‌ها زنگ می‌زدم، تلمارکتینگ. دقیقاً. از اونجا شروع کردم. خود کارهایی هم که شروع کردم به انجام دادن عجیب غریب شد. کامیونیکیشنت خوب بود قبلش که رفتی اون سمتی؟ اصلا هیچ اینجوری یادت میاد؟ آره یادم میاد. منظورم تلفنی راحت حرف می‌زدم، ولی اینکه چرا اونو انتخاب کردم به خاطر اینکه نزدیک‌ترین نه چراشو مهم نه برام مسئله بود که آره. چرا مسئله بود و هست، چون بزرگترین مهارتی که آدم‌ها به نظر من توی فضای کار باید داشته باشن و ازش استفاده کنم و اگر ضعف دارن برن بهبودش بدن ارتباطه. من خودم قبول دارم. خیلی خودم بزرگترین مشکلم بود، چون من درونگرام و خجالتیم و همیشه هم توی اقلیت‌ها قرار می‌گرفتم به خاطر ویژگی‌های مختلفی که داشتم، از مدل مو و حرف زدن و هیکل و هر چیزی که تصور کنی. برای همین خیلی سالهای اول کاریم تو ارتباطات سخت گذشت بهم. الان نگاه نکن انقدر راحت باهات دارم دیالوگ میکنم. من اون موقع جلسه میرفتم قلبم مثل گنجیش میزد و خیس عرق میشدم و برام نکته بود که بدونم تو این
این رو داشتی زمانی که رفتی سمت تلمارکتینگ یا نه؟ من کلا به خاطر همون نکته که گفتم که بچه 4 بودم، دیده شدن خیلی دوست داشتم. برای همین تا توی یه فضای قرار میگرفتم برام چالش برانگیز بود. منم دقیقاً شروع میکردم به لرزیدن، صدام میلرزید، همه اینا، ولی برام جذاب بود که دیده بشم و بتونم حرف بزنم و یکی رو متقاعد بکنم. و خب تو تا سنت هم کمه، گوشی رو برمی‌داری زنگ میزنی به یه شرکت خیلی بزرگ. و مثلا اولین نفر که گوشی رو برمی‌داره من اینجوری بودم که این مهمترین آدمه توی اون شرکته و من الان باید بهترین شکل باهاش حرف بزنم. و برای همین ذوق رو داشتم، ذوق این ارتباطه، ولی حالا این که چقدر خوب بودم و اونجوری با اون دیتیل یادم نمیاد، ولی دوست داشتم چون من یه دوره‌ای هم رفتم سراغ پرفورمنس و تئاتر، انقدر چیزای مختلفی رو تجربه کردم. کاره یعنی از اونجا شروع شد و من یه مدتی اونجا کار کردم و جالبم هست بدونی که من تو اون دوره‌ای که شرکت برادرم بود با یه اسم دیگه ای کار میکردم چون دوست نداشتم بدونم من خواهر مدیر عاملم. و توی از اونجا دانشگاه که رفتم به این فکر کردم که من باید یه کمی مستقل‌تر باشم و برم یه جای دیگه ای کار بکنم و شاید حتی کار مرتبط بکنم با طراحی صنعتی که خب چون خیلی نمیدونستم دقیقاً باید چه کار مرتبطی پیدا بکنم، راهی که پیدا کردم کارخونه و کارگاه وایسادی اونجا هم رفتم، ولی بعد دیدم که شاید گرافیک نزدیک‌ترین چیز باشه و هیچ چیزی هم از گرافیک نمیدونستم. بعد دیگه حالا خود اینا یادمه قصه‌های کوچولو کوچولو داره توش، ولی از یه جایی شروع کردم به این فکرم که پروژه‌ای کار بکنم، یعنی نرم یه جایی کارمند، چون خسته می‌شدم از اینکه کار یک نواخت بود و پروژه‌ای کار کردنه باعث شد کارهای مختلفی هی سمتم بیاد. و اتفاقا حالا اینجایی که همین الان نتبینایی که هستم رو هم از یه آگهی سال 1385 پیداش کردن. آره و تو یعنی الان 18 سال نبود. آره اصلا یه شرکت دیگه ای بود، بعداً اسمش تغییر کرد به نتبینا. الان 18 سال یعنی یه جایی. آره من تجربه کار کردن تو هیچ آژانس تبلیغاتی رو ندارم، برای اینکه بدونین یعنی اصلا آژانس خودت محسوب میشه دیگه. انقدر موندم. آره بالاخره قدیمی ترین عضو واقعا. آره به غیر از خود بهرام قدیمی ترین. و خب اون موقعی که پروژه شروع کردم به کار کردن، کاری که میگرفتیم من و انوشیروان با هم دیگه میگرفتیم طراحی یه سری ای کارت بود. اون موقع خیلی فلش کارت و اینا بود. بعد یهو مثلا این پروژه اومد، خب خودمون ایده پردازیشو باید میکردیم، خودمون انیمیشنشو میساختیم، خودمون صدا گذاری میکردیم. بعد این رفت یه ذره جلوتر، یه سری مثلا پیشنهاد در واقع پیشنهاد کاری که طراحی بازیای فلشی بود گرفتیم، خودمون بازیه رو طراحی میکردیم. یعنی هی مجبور میشیم تو پروژه‌های مختلف کارهای مختلفی، نقشه‌های مختلفی داشته باشیم. و بعد کم کم همین نقشه رسید به اینجا که خب تو نتبینا دیدیم که خب ما احتیاجه که بیایم این کارا رو حالا با یه تیم بزرگتری انجام بدیم، همون کاری که داشتیم کوچولو کوچولو انجام میدادیم. تیمتون چند نفر بود اون موقع؟ اون موقع که من اومدم که فقط من بودم، هیچ کس نبود. بعد کم کم آدما رو آوردیم، مثلا از یه نفر، 2 نفر، 3 نفر، 4 نفر دیگه، خیلی هی بیشتر و بیشتر شد. واقعا با بیشترین تعداد 1401 داشتید دیگه. 1400 چون 1401 بعد از اون اتفاقات یه ذره آره بعد دیگه هی کوچیک شدیم. 170 نفر بودیم که دوباره. و آره مثلا تو این مسیره هی مجبور میشد که خب تو وقتی که توی یه سیستمی هستی که یعنی وارد یه سیستم خیلی کوچیک میشی، وقتی این سیستم داره رشد میکنه تو هم مجبوری رشد بکنی. وقتی وارد یه شرکتی میشی که همه چیش مشخصه، مثلا یه برندیه که سالهاست داره کار میکنه، چارت سازمانیش مشخصه و همه اینا، تو مسیر شغلیت اصلا کاملا متفاوته. توی شرکت کوچیک‌تر که هستی مجبوری خیلی کارهایی رو که بلد نیستی و حتی نمیدونی وجود داره رو بری بفهمی که وجود داره و انجامش بدی. و همین خیلی باعث شد که من تازه بماند تو خود کاراکترت هم از اون جنس بوده، دنبال یادگیری و تجربه کردنه بوده داره. رسیدن به هم دیگه. و خب همین خیلی برای من هیجان انگیز بود و همین هی منو انداخت تو این زمینه که مثلا خب اصلا نمیدونستم کریتیو دایرکتوری چی هست، تا اینکه خب همین فاوندرمون خیلی کلا باعث شد که من اصلا اکسپوز بشم به یه همچین مفهومی. و یادمه که همون موقع نشستم سریال مدمن رو دیدم از اول تا آخر که بفهمم یه کریتیو دایرکتور چی کار میکنه. و خب خیلی اونم خیلی سریال جذابه، یعنی از این جهت که نقشه رو خیلی داره جذاب نشون میده.
و هی کم پگی هم میدیدی و الهام بخش بود پگی هم برای تو. دقیقاً. حتی من خیلی خودمو دان دریپر میدیدم. حالا برای اینکه نگاه جنسیتی رو نداره، اصلا مهم نیست برام جنسیت چیه. و خب بعد اصلا خیلی برام جالب شد، یعنی اینکه یه کار انقدر لذت بخش مگه میشه که تو اصلا تو کریتیو دایرکتور اصلا مگه اصلا وجود، اصلا نمیدونم وجود داره. یعنی دیدی تو بچگی ازت میپرسن چی کار میخوای بشی، انقدر محدوده همه چیز. بعد دیگه کم کم رفتم راجبش خوندم، دنبالش کردم، تست کردم توش و همه اینا باعث شد که برام بیشتر جذاب‌تر بشه دیگه. تو بریف میاد سمتت چجوری بهش نگاه میکنی، فکر میکنی؟ تا بریف میاد مطمئنم که ناقصه. یعنی یه عالمه سوال دارم که توش نیست. همیشه هم به بچه‌ها میگم بریفی که میاد فکر نکنید که این بریف کاملیه. چون که تو بریف نوشتم ما خیلی مواقع دوچار کرس آف نالج میشیم، یعنی فکر میکنیم خب این که واضحه، میدونن دیگه. آره. و بنابراین بریف که میاد اول از همه اینجوریه که باید اول بخونمش که بفهمم چیا توش نیست، یعنی چیا رو نمیدونم، و بعد برم اگر که منبع آنلاین وجود داره راجع به اون صنعتم مثلا سرچ بکنم، راجع به محصولم سرچ بکنم و حالا شروع کنم جمع کنم سوالامو ببینم چیا رو نمیدونم. چون من قراره که یه غذایی بپزم و قراره که یه سری مواد اولیه داشته باشم. حالا یه سری مواد اولیه اینجا به من دادن، من اگه بخوام اونو درست بکنم باید بدونم چیا نیستین تو. و به نظرم حالا این جمله‌ای که میگن فهمیدن مسئله خودش قسمت بزرگی از حل مسئله است و واقعا خیلی قبول دارم. یعنی تو خیلی بیشتر تایمتو باید بذاری روی این که این بریفو بفهمی، اصلا این مسئله چیه، بعد مسئله ها رو هی بازش کنی برای خودت. چرا این مسئله وجود داره، از کجا داره میاد، این مسئله تو چه بستری به وجود اومده. حتی سنجه کنی ببینی آیا با مشاهد ببینی آیا واقعا چیزی که داره میگه مونه. دقیقاً آیا مشکل اصلا همینه؟ آره. یا من اصلا چون گاهی اوقات تجربه من ثابت کرده بریف فلان چیز اومده ولی توی جلسات متوجه میشی موضوع یک چیز دیگه‌ای بوده، فکر میکردن باید این کارو بکنن. که اون میشه در واقع جلسه‌ای که تو بعد از گرفتن بریف میذاری که تازه سوالاتو بپرسی. بله. تازه فهمیدی بریفو، تازه سوالاتو بپرسی ببینی واقعا به قول تو مسئله این بوده. و این که به نظرم خیلی مهمه که به بریف وفادار باشیم، یعنی بریفو که نهایتاً با تمام سوالامون تکمیل کردیم واقعا بهش وفادار باشیم، یعنی خلاقیت بیاد واسه یه سولوشنی واسه این پیدا کنه، نه اینکه من دوست داشتم این کارا رو انجام بدم توی بازار و حالا این کلیتشه. ولی میگم دیگه اصولا خیلی قسمت بریف قسمت پررنگ و مهمیه و قسمت ریسرچ کردنه که اصلا حالا اوکی من این بریفو گرفتم، خود من چقدر این صنعتو میشناسم، میدونیم بعد برم ببینم خوبی یا بدیاش چقدر رقباشو میشناسم و عملا اصلا این برنده کجا میخواد بره، خودشو کجا داره پوزیشن میکنه و همه اینا باعث میشه که تو قشنگ زمینه رو واسه اون خلاقیت آماده بکنی. چیزی که میخواد خلق بشه دقیقاً چفت بشه توی این و اون خیلی حالا من یه کمی میگم اون کلمه‌شو میگم یه خلاقیت کاربردی باشه، نه لزوما یه چیزی که رو هوا باشه. این به نظرم رو دقیقاً میاد پایه‌هاشو میذاره روی یه بریف درست که فقط هم از سمت کسی که داره بریف میده نیست، به نظرم از یه سمت بخشش کسی که داره بریف میگیره هم هست. ما یه چیز غلطی که داریم تو ادبیاتمون، ما میگیم بریف کردن، میگن بریف گرفتن. خیلی فرق داره. تو وقتی داری ذهنیتت این توی بریف هم کنن، یکی دیگه باید بیاد دغمه رو آماده کنه بذاره دهنت. گرفتنه تو داری تکاپو میکنی که نکات مختلف رو بگیری. متوجهش بشی. مثل یه تشخیص بیماری دیگه، تو میری دکتر بهت نمیگه خب تو به من گفتی فقط گوشت درد میکنه، مثلا نگفتی دیروزم مثلا تو گوشت مثلا آب رفته، در صورتی که هی شروع میکنه از تو سوال پرسیدن. و دقیقاً این هم همینه. آیا تکنیک خاصی هم داری شخصی برای خودت یا مدل فکری، متدولوژی خاصی رو دنبال میکنی برای خلاقیت توسعهش بدی، توسعه ایده‌ات؟ چون در مورد 2 تا ارزش صحبت کردی دیگه، یکی این که نوآوری داشته باشه، یکی این که تاثیرگذار باشه، درست میگم؟ الهام بخش باشه. خب این 2 تا رو آیا متدی برای سنجش کردنش داری؟ تعریفش اصلا چجوری مقایسه میکنی؟ ایده های مختلف، این الهام بخش تره، این نوآورانه تره؟
راجع به نوآوری اگه بخوای که کار اینوویتیو بکنی باید اول بدونی چیا اینوویتیو نیست، یعنی باید بدونی چی وجود داره. بنابراین خیلی این قسمت به نظرم مهمه واسه من به عنوان کریتیو که من بدونم اصلا چیا تو دنیا وجود داره، چه تکنولوژی هایی وجود داره و اینایی که وجود داره قراره چه تأثیری بذاره روی چند سال آینده. کلا تو دنیا دارن توی زمینه‌های مختلف چه کارایی میکنن، زمینه‌هایی که میتونه به من ربط داشته باشه که اگه من میخوام یه نوآوری بیارم توی فیلد خودم بگم این کار تا الان انجام نشده دیگه، وگرنه اگه شده باشه که اگه من ندونم که مثلا 3 کیلومتر اونورتر کسی این کار رو کرده، خب دیگه نوآوری محسوب نمیشه. من ندیدم ولی وجود داشته. به نظرم اولین قدمش واسه خود من همیشه اینه که هی برم سرچ کنم و هی به روز باشم راجع به همه چیز، هی مطالعه بکنم، هی ببینم، بخونم و که بفهمم این محیطه داره چه تغییری میکنه، چون واقعیت اینه که این محیطه داره هی عوض میشه هر روز. اولین استپش اینه. بر همین میگم که توی نتبینا تو بخش کریتیو بخش ریسرچ خیلی مهمه. ما حتی یه بخش کلا جداگونه ریسرچ داریم که خودمون یعنی یه دپارتمان دارید برای آرندی. اصلا کلا یه پلتفرم هم داریم برای سوشال لیسنینگ که بیاد تو اگه احتیاج داری که تو میخوای راجع به یه برندی کار بکنی، اول بری ببینی که تو فضای دیجیتال که سریع ترین راه برای اینکه فیدبک بگیری کیوردو بهش میدی، همه چی رو میده، چه اتفاقی داره میفته، آدما دارن راجبش چی میگن، حرفا منفی مثبت. بر همین این قسمت همیشه مهم بوده توی نتبینا. برای همین جزء اولین آژانس‌های قدیمی شدید که سمت کارهای اینتراکتیو و ایمرسیو رفتی. آره چون هستمون اینویشن بوده در واقع. تو ذهنیت خودت این مدلی بوده یا نه ذهنیت فاوندرمون راستش، یعنی اینویشن اصلا فاوندرمون جا انداخته و خب خیلی چون انقدر قدیمی آدم نمیدونه مرزه. ازت پرسیدم که گفتی اولین نفر بودم تو تیم. خب دیگه نه من البته اولین نفر اینجوری بگم که نتبینا اولش اسمش نتبینا نبود، اصلا یه شرکت دیگه ای بود که درسته؟ من پروژه شروع کردم باش کار کردم، بعد از اون نتبینا به دنیا اومد. بعد دیگه مثلا تیم کلا یه جای خیلی کوچیک شد، مثلا یعنی دیگه مثلا شدیم 2 نفر 3 نفر، بعد دوباره شروع کرد به رشد کردن. ولی نوآوریه نه از من نیست، از هسته اصلا نتبینا بوده از اول، ولی خب برای من خیلی دلنشین بوده این نوآوریه چون تاثیرشو میبینم و چون همیشه هم خودم دنبال یه چیز جدید تجربه کردن هستم، برای همین خیلی سفت و محکم گرفتمش و یه کمی فکر میکنم که چیز جذابی هست، موضوع جذابی هست برام. پس برای نوآوریه به نظرم یکی اینه که خیلی خوب شناخت داشته باشی به همه چیز و همش مدام ببینی و بخونی. در مورد الهام بخش بودنه یه تیکه قبل اینکه بری سراغ الهام بخش یه چیزی هم گفتی که آینده هرم نگاه کنی ببین مسیر آینده چجوریه. مثلا خب اونو چجوری داری رصد میکنی؟ خیلی در واقع بر اساس این اطلاعاتی که دارم میگیرم، هم اینسایتی که خودم دارم در واقع دریافت میکنم و هم چیزایی که میتونم جاهای دیگه بخونم. مثلا دارم میگم مثلا AI چه تأثیری قراره که داشته باشه روی تولید محتوا و داره همین الان. یعنی همون اوایل که تازه دسترسی AI برای ماها باز شد، من از همون موقع افتادم دنبال این که خب پس ما مدل پروداکشنمون باید تغییر بکنه، ما مدل نگاهمون به در واقع تعریف کردن یه کمپین هم باید تغییر پیدا بکنه، به ریسرچ، به همه اینا. و خب هی مطالعه می‌کردم ببینم که قراره چه اتفاقی بیفته واقعا توی دنیا، میدونی، چون تو اگه اینو ایگنورش بکنی خب میای جلو و میبینی که عملا عقب موندی. و اینو چجوری داری تزریق می‌کنی توی کل سازمان؟ مثال مثلا نه مثلا همین دوره همین AI که داری میگی و آره. چجوری الان اصلا جا انداختی برای بچه‌ها که آره. باید نگاه مشابه خودت داشته باشن؟ من اولین کاری که کردم اینه که خودم اول باید بفهمم AI چیه و رفتم هی سراغش رو کار کردم باهاش و یاد گرفتم و نمیدونم یه کارای اینجوری کردم، تجربهش کردم که اصلا بدونم من چی رو میخوام به یکی دیگه پرزنت کنم، بگم برین سراغ این. بعد از اینکه تجربهش کردم که فوق العاده بود برام، اومدم برای بچه‌ها پرزنتش کردم. یعنی گفتم بچه‌ها ببینین یه همچین چیزیه، ببینین چه کار خارق العاده‌ای میتونین باش بکنین. و خب وقتی میدیدن که من دارم این کار رو انجام میدم، یعنی یه کسی که خیلی نزدیکه من، حتی یه ویدیویی تو یوتیوب نیستم، یه آدمی هم که هر روز داریم با هم دیگه میریم و میایم، منم تا چند وقت پیش بلد نبودم اینو. خود همین اون شگفتیشو بیشتر میکنه، یعنی آدما رو بیشتر به باور میرسونه که چه جالب، پس اگه مثلا ندا هم اینو رفته سراغش پس منم میتونم اینو یاد بگیرم. پس یکی پرزنت کردنه که نشون بدی قصه چیه، قصه رو تعریف بکنی واسه آدم و اینکه چه نتیجه‌ای میتونه داشته باشه واسه ما و اینکه خب دنیا داره به این سمت میره و چی جذاب‌تر از این که ما هم پیش رو باشیم.
و دومیش اینه که فقط به اینجا تموم نمیشه. یعنی دومیش اینه که تو بیای اینو وارد KPI های بچه‌ها بکنی. یعنی خیلی امکانش کمه که تو یه چیزی رو پرزنت بکنی و یهو این خط بیفته توی فرهنگ و بره جلو. قاعدتاً باید اجرایی بشه دیگه و بعد وارد KPI میشه و میگیم خب پس بر اساس این KPI تو باید مثلا مدل پروداکشن رو از این ببری این سمتی و خب این اتفاق میفته. و خوشبختانه حالا من تو آژانس دیگه کار نکردم ولی توی نتبینا این فرهنگ انعطاف خیلی وجود داره. یعنی اینجوریه که چون ما قصه های مختلفی رو هم پشت سر گذروندیم برای اینکه بتونیم زنده بیایم بیرون از این قصه های مختلف، اینجوریه که وقتی میخوایم تغییر کنیم خوشبختانه تغییر خیلی سریع اتفاق میفته چون تو فرهنگمون هست، چون بچه‌ها آماده تغییرن و میدونن این تغییره به نفعشونه و مدل اینجوری نیست که ای بابا خسته ایم دیگه، حالا این AI چیه، بزن همین تولیده رو همینجوری ببریمش جلو. و این شانس هم خب داشتم که این تو فرهنگمونم بوده. الهام بخشی اول میایم میبینیم که اصلا میخوایم مثلا توی این کمپین به خصوص راجع به چه چیزی الهام بخشی بکنیم. حتی ممکنه کمپین مثلا مربوط به خود نتبینا باشه. وقتی اون موضوع رو حدودی بهش فکر میکنیم و میرسیم و پرزنت میکنیم و میگیم که آقا یه همچین موضوعی رو ما میخوایم دنبال بکنیم، حالا میایم بعد از این که اون رو در واقع تعریفش کردیم هر چیزی که هست و سعی میکنیم که تستش هم بکنیم. یعنی مدام که داریم بهش فکر میکنیم داریم تستش هم میکنیم رو آدما که ببینیم چه نتیجه‌ای داره. این قدم تست کردن واقعا قدم مهمیه که خود ما حتی شاید یه جاهایی به خاطر اینکه کارا یهو خیلی زیاد میشه یهو مجبور شیم که اسکیپش بکنیم. ولی مثلا میگم توی طراحی بازی امکان نداره این تست رو اسکیپش بکنن. یعنی شما وقتی یه کارت گیم طراحی میکنی یا یه ویدیو گیم طراحی میکنی یه قسمت بزرگی از پروسه تست کردنشه. توی تبلیغات هم به نظرم همین قاعده باید وجود داشته باشه. اینکه تو ببینی پیامت آیا داره رو آدم اون چیزی که تو می‌خواستی بگی داره شنیده میشه یا نه، یه چیز دیگه داره شنیده میشه، اون تأثیری که تو می‌خواستی بذاری رو داری میذاری یا نه. و خب اینو یه کمی این مدلی در واقع سعی می‌کنیم که اندازه گیریش بکنیم که ببینیم رو آدم‌ها چه تأثیری داره. حالا راجع به تستی که خیلی وسیع و بزرگ باشه صحبت نمی‌کنم. شاید همین آدمای اطراف خودمون، شاید حتی بچه‌ای که تو شرکت دارن راه میرن نمیدونن درگیر پروژه نبودن دقیقاً رو همونا تست بکنی ببین میتونن کمک بکنن رو فیدبک. و خب یه چیز دیگه هم که هست اینه که خب ما خیلی هم روی فضای دیجیتال کارهای گسترده‌ای کردیم. یعنی یه عالمه تولایی هم تو فضای دیجیتال هست که تو راحت بتونی فیدبک بگیری روی موضوعای این شکلی که اصلا ببینی داری درست میری یا نه. اونا هم خیلی کمک میکنه قاعدتاً. تو رابطه و بازی شخصی خودت با خلاقیت چجوریه؟ یعنی برای مثلا کوزی کورنر چیه؟ کوزی کورنرم فکر میکنم موقعیه که خودمو در معرض یک عالمه چیز مختلف قرار میدم فشرده و بریفو هی مرور میکنم با خودم، مسئله رو هی با خودم مرور میکنم. خیلی جای خاصی نیست کوزی کورنرم، یعنی یه جا نیست بگم جای فیزیکی نیست. آره وقتیه که یه مسئله‌ای که قراره بهش فکر بکنم، یه خلاقیتی توش ایجاد بکنم و هی مرور میکنم با خودم که اینه. دقیقا همون چیزی که گفتی وقتی پروژه میاد با بریف مواجه میشم میرم سمت این که تا حد ممکن بفهممش. داری میگی که وقتی هم برای خودم میخوام برم خلاقیتی به خرج بدم با کامل متوجهش بشم. دقیقاً. چون اگه ندونم مثلا نمیدونم باید به چی فکر کنم، نمیدونم برم سراغ چی. میدونی وقتی که خیلی مثلا یه مشکل شخصی برات ایجاد میشه چجوری خلاقانه حلش میکنم؟ خلاقیت میتونه حتی عوض کردن همین تیکه‌های کوچیک پازل باشه دیگه. حالا چه برسه جاهایی که مشکل جدی تره، مسئله حیاتی تره، حیثیتی تره. من یه سری بازی با خودم دارم که یه مواقعی که مثلا به یه چیزایی میخورم که توی مثلا عجیبه گیر میکنم و اینا، اون بازی‌ها رو انجام میدم. یکی از این بازی‌ها اینه که یهو به این فکر میکنم که من یه آدم دیگه‌ام. من یه پسر بچه 7 سالم توی یه کشور آفریقایی و الان از خواب پا شدم، میخوام برم مدرسه و مشقامم ننوشتم و یهو سعی میکنم که اون باشم. یعنی هی سعی میکنم برم تو اون پیوویه و ببینم اون داره چی تجربه میکنه و این باعث میشه که یهو از همه اون چیزایی که تو گیر کردم ذهنی
و نمیتونم ازش بیام بیرون، یهو بیام بیرون و به این فکر کنم خب آره من میتونم این باشم. مثلا میرم سفر، این خیلی برام پررنگ میشه. تجربه زیست، قابلیت لمس واقعیت. دقیقاً یهو خیلی جالب میشه. یا مثلا یه بازی دیگه که دارم که یه کمی کمک میکنه از یه سری گیرایی بیام بیرون، اینه که به خودم میگم الان یه عکس بگیرن از من تو این نقطه و اینو بفرستن برای ندای 9 ساله. چرا 9 ساله؟ به گذشتن. از تو عکس بگیرن. اینو بفرستن برای حسین 9-10 ساله و بگن که این تویی چند سال دیگه اینجا داری این کارو میکنی. چی فکر میکنی راجع به خودت؟ من تو بچگی برعکسشو بازی میکردم، یعنی همیشه به این فکر میکردم که تو زمانی که میشه 25 سالت فلانه، پس الان اینجوری باش. یا حتی یه عکس از ما بگیرن و بفرستن واسه 20 سال دیگم و مثلا ما سر یه مسئله‌ای داریم با هم بحث میکنیم و این مسئله اون موقع چقدر اهمیت داره. من اگه اون موقع باشم چه جوری به این فکر میکنم و حلش میکنم. چون تو تا موقعی که توی یه چیزی هستی خیلی برات متفاوت تره تا بیای از بیرون نگاهش بکنی. یه کاره مثلا شاید اینجوری که یه ذره از اون موقعی پرسپکتیو رو عوض میکنی. آره. یعنی با این دقیقاً نکته اینه که تو دوربینت گیر کرده یه جایی، این دوربینه رو باید تغییر بدی، حالا هر کی بشه. حالا خیلی جالب داری میگی دیگه، یک جایی با تغییر دادن شخصیتی که داره نگاه میکنه، یک زمانی شخصیت هنوز خودتی ولی بازی زمانی داری انجام میدی. ندای 9 ساله 10 ساله چه جوری فکر میکنه؟ ندای 15 ساله 20 ساله 50 ساله 60 ساله چه جوری میخواد بهش نگاه کنه؟ بازی داری میکنی دیگه. جالبه. بریم سمت جرمندی؟ باشه. تو این گفتگویی که تا الان داشتیم مسئله اصلی بر من این بودش که ندا به عنوان یک مدیر عامل آژانس تبلیغاتی که صنعتیه که مردونه است، جلساتی که میخواد بره با یه سری صاحب کسب و کارهای عموماً مرد، توی یک جامعه‌ای که نگاه جنسیتی داره، توی یک جامعه‌ای که با آغوش باز آدم‌هایی که توی اقلیت‌ها قرار میگیرن و نمیپذیره رو چجوری داره هندل میکنه؟ یه آدم شر و شیطون و ظاهر فانتزی و پر انرژی، حالا در جایگاه مدیر عامل یک آژانس تبلیغاتی. اول از همه متوجه این شدم که کلاً خود جنسیت فکریت، مدل فکریت از این جنسه که جنسیت برات مسئله نی. یعنی اینطوری نمیبینی که من الان ندام یه مدیر عامل زنم، حالا چون مدیر عامل زنم باید مثلا فلان مدلی فکر کنم، فلان شکل رفتار کنم، پوششم این جنسی باشه، گفتارم این شکلی باشه. و همین باعث شده که اصلا عمق این نگاهی که قبلش دارم میگم وجود داره رو نتونی حس و تجربه کنی. متوجه میشی یه سری آدم ها اینطورین، این شکلی دارن نگاه میکنن، براشون عجیبه. به قول خودمون تو دل گفتگو به این اشاره کردیم، الان این آدم در این جایگاه که اومده من میتونم روش حساب باز کنم، پروژه خودم رو بهش بدم. اصلا سازمانی که مدیریتش یه کاراکتر این چنینی داره آیا میتونه ارزش افزوده‌ای برای من و پروژم ایجاد کنه؟ چون این نگاه رو اصلا نداری، سخت نمیگیری و راحت از کنارش رد میشی. سوال این بود که خب چجوری، از کجا متوجه این شدی؟ برگشتیم یه داستانی رو تعریف کردی از کودکی خودت که خیلی جالبه. پدرت توی یک دیالوگی در مورد اینکه دوست داری بعداً بزرگ شدی چی کاره بشی، یک افق دید جدیدی رو به روی تو باز کرده، تو رو متوجه این کرده به عنوان یک کودک، به عنوان یک نوجوان که خودت توی یک بستری قرار گرفتی، توی یک چارچوبی قرار گرفتی، اکوسیستمه تو رو شرطی کرده، باعث شده فکر کنی خانوم ها فقط فلان شغل ها رو میتونن داشته باشن، خانوم ها باید فلان کارها رو بکنن. دقیقا اون نگاهی که الان به عنوان بزرگسال توی جامعه داری تجربه میکنی به شکل‌های مختلف، از جلسه‌ای که داری میری تا اینکه آدمی که مثلا توی آسانسور سوار شده و تو داری در مورد خرید صحبت میکنی، برمیگرده بهت میگه که آره دیگه خانوما که خرید کردن رو دوست دارن. هوشیار شدن به این شرطی بودن آدم‌ها
باعث شده که تو یک نگاه دیگه‌ای رو هم همیشه داشته باشی. نکنه این تصمیم گیری که دارم انجام میدم، نکنه این مدل نگاهی که الان دارم، نکنه این شکلی احساس کردن و تجربه کردنه من نیستم، اون چیزیه که بیرونه داره به هم دیکته میکنه. که این رو کنار تجربه مدیر خلاقیت بودنه، کار خلاقه کردنه قرار دادی و رفتی آهسته آهسته سمت این که هر کاریو که داری انجام میدی، هر چیزیو که داری تجربه میکنی، با این ذهنیت باهاش وارد رقص بشی که این بایستی خارج از اون نرم و چارچوب ها و اون شرط و شروط همیشگی که گفتن باشه. باید همیشه یک فعالیت نوآورانه‌ای باشه، باید همیشه الهام بخش باشه. دقیقاً چیزهایی که توی سازمانی که مدیریتش رو به عهده داریم به عنوان ارزش‌ها وجود داره. حتی به عنوان مدیر عامل تلاش داری میکنی که این نگاه رو وقتی بچه‌های تیمت دارن بهشون کمک کنی از بین ببرن، نگاهشون رو از جنس دیگه ای بکنن. به جای اینکه جنسیت براشون برجسته باشه، اشتیاق، تجربه کردن، یادگیری، مهارت جدید به دست آوردن براشون اهمیت پیدا کنه تا برن سمت این که کاری که دارن انجام میدن رو مثل خودت بهتر انجام بدن، پروداکتیویتیشون بالاتر بره، کیفیتشون بالاتر بره، بروزتر بشن، نگاه به آینده داشته باشن، تاثیرگذاری اهمیت داشته باشه. در مورد این صحبت کردیم. خب این نگاهه چجور در تو نشسته، دغدغت شده. متوجه شدم از نوجوانی، از بچگی آدم‌های عجیب زندگی نامشون برات جالب بوده، یه کنجکاوی شخصی رو داشتی. فلان شخصی که الان دانشمنده چجوری داره زندگی میکنه، چه کار کرده، چرا وارد این کار شده، وقتی وارد این کار شده قصهش چی بوده. در این حد برات اهمیت داشته که هر بار تو عالم کودکی و نوجوانی یک بیوگرافی رو میخوندی، یک زندگی نامه‌ای رو از شخصی میخوندی، بعدش ازت میپرسیدن ندام میخوای چی کار کنی، میخواستی اون شغل رو ادامه بدی، میخواستی تبدیل بشی به یک آدمی مشابه اون شخص، تبدیل بشی به اثرگذار، به آدم اثرگذاری مشابه اون فرد. جلوتر اومدیم، کلی خورده روایت‌های جالب داشتیم در مورد اینکه به عنوان یک دختر در عالم کودکی نوجوانی با چه چیزها از این جنس مسائل جنسیت زده داشتی مواجه می شدی. و یک نکته جالبی به نظر من وجود داشت توی تک تک چیزایی که داشتی برام تعریف می کردی، این بود که تو با برجسته ندیدن، با اولویت قرار ندادن، ناخواسته حتی فکر میکردم به واسطه مثلا پلتفرم و خانواده و بستری که توش آموزش پیدا کردی و رشد پیدا کردی به دست اومد. ولی دیدم نه، ناخودآگاه از بچگی جنسیتت برات اولویت نبوده. برای همین اگر در جاهایی هم قرار میگرفتی که داشتن روی جنسیت متمرکز میشدن، ندید داشتی میگرفتی، مسئله برات نبوده. چه میدونم توی مثالی که مثلا زدی مسابقه دویی که فقط برای پسرها بوده و تو رو بازی نمیدادن، اینطوری نبوده خانوما رو که بازی نمیدم، دخترها که نمیتونن انجام بدم، بی خیالش، پس میرم یه کار دیگه میکنم. راه خودتو باز کردی با پیگیری، با اشتیاق نشون دادن، رفتی آخرم تجربهش کردی. گاهی اوقات شاید حتی اهمیت نداشتنه کمک کنه برای اینکه راحت‌تر بتونیم از کنار چیزی که وجود دارم رد بشیم و تمرکزمون رو روی مسائل مهمتر که اولویتمون هست بذاریم. برای من جالب بود که مسیر تو رو بدونم. تو این مسیری که طی کردی، مدیر عامل شدن چه تأثیری روی خلاقیت گذاشته؟ چون قبلتر تأثیر خلاقیت روی نحوه مدیریت تو رو متوجه شده بودیم دیگه. متوجه شدم از یک جایی به بعد که چند بارم تاکید کردیم آقا این یه مرحله و یه اتفاق نبوده، تو مسیر اتفاق افتاده. جنس خلاقیت تو رفته سمت این که خلاقیت کاربردی باشه، کار کنه، اجرایی باشه،
واقعا دردی و درمون کنه. جدا از اون دوتا ارزش دیگه‌ای که ارزش‌های شخصی خودت بود، ارزش‌های سازمانیتون هم هست که نوآورانه باشه، الهام بخش باشه، این کاربردی بودنه هم اضافه شد به ماجرا. قصه شخصی تو برامون تعریف کردی، متوجه شدیم که طراحی صنعتی رفتی خوندی، اومدی رفتی سمت تلمارکتینگ، از اونجا رفتی سمت کار فریلنس کردن به خاطر اینکه از بچگی کارهای نقاشی داشتی انجام میدادی، رفتی سمت گرافیک دیزاین رو شروع کردی، آهسته آهسته توی سازمانی که 18 ساله الان درش فعالی رشد پیدا کردی، تبدیل شدی به مدیر خلاقیت و بعد از اون تبدیل شدی به مدیر عامل اون مجموعه. در مورد تکنیک‌های فردی خودت با خلاقیت، کوزی کورنرت با هم صحبت کردیم. من متوجه شدم وقتی که با پروژه خلاقی، با موضوع خلاقی، با مسئله‌ای، مشکلی مواجه میشی که باید بیای بری سمت خلاقیت با استفاده از اون یک راهکار و راه حلی رو براش ایجاد کنی، بولدترین و برجسته‌ترین و مهمترین مسئله برای تو اینه که چقدر این موضوع رو من روش مشرفم، اشراف دارم، چقدر میشناسمش، زمین بازی رو چقدر بهش آگاهم. شروع میکنی تحقیق کردن تا اینکه بفهمی، متوجه بشی و بعد از اینکه تحقیقات خودت رو انجام دادی، حالا میری دبل چک میکنی با خودت یا با مشتری که ببینی اون چیزی که فهمیدی آیا درست متوجه شدی، چه سوالاتی رو داره، چه جاهایی برات گنگه، اون سوالا رو طرح میکنی. مسئله رو روش وقتی که کامل اشراف پیدا میکنی، بعد میای تازه سراغ این که بری برش راه حل ابداع کنی و از یک جایی به بعد، از اون جایی که کاربردیه هم اهمیت پیدا کرده، دیگه مسئله این نبوده که الان برم یه ایده خیلی عجیب غریب بزرگی که هیچ کسی تا حالا تجربه نکرده رو ارائه بدم. بله، اهمیت داره روی کرده نوآورانه باشه، ولی این مدلی نیست که خارج از چارچوبی که میخوای باشه. باید حتما کار کنه، باید کاربردی باشه. یک ویژگی شخصیتی دیگه جالبی که داری، به واسطه اینکه خیلی دوست داری یاد بگیری، تجربه کنی، خیلی دوست داری بفهمی، شناخت پیدا کنی، چون داره تو رو بهتر میکنه، به روز خودتو نگه میداری. یک بخشی از نوآوری که داری به واسطه این که سمت استفاده از تکنولوژی‌ها داری میری، سمت شناخت اونها داری میری. ترندایی که سالهای آینده رو برای ما میسازه، تکنولوژی‌هایی که آینده رو داره شکل میده رو شناسایی میکنی و سعی میکنی توی اونها هم بهتر بشی. اگر من بخوام خیلی سریع و مختصر کل این گفتگویی که داشتیم رو جمع کنم و توی چند جمله بگم، از این گپ و گفت که امروز داشتیم من متوجه شدم ندا نگاه جنسیتی به خودش نداره، برای همین ساده از کنار جنسیتش و حواشیش رد میشه و تمام و کمال تمرکزش رو گذاشته روی کار خودش، روی شخص خودش، روی مهارت‌هایی که داره، شخصیتی که داره و تمام تلاشش رو داره میکنه که تبدیل بشه به یکی از اون آدم‌هایی که توی عالم کودکی عاشقشون بوده، دنبالشون میکرده. آدم الهام بخشی که یک چیزی از خودش باقی بذاره و بره. اگر جایی فکر میکنی باید تصحیحش کنی، این گوی و این میدان. خیلی قشنگ جمع‌بندی کردی. اینا رو من گفتم. نه خیلی خوب بود و اینکه همه اینا رو هم یادت مونده بود خیلی جالب بود برام. به نظرم اون چیزی که یعنی یه چیزی که شاید خیلی برای من همیشه اینجوری بوده که تو همون جزئیات روزانه هم حواسم بهش باشه، هم اون یاد گرفتن است و تجربه کردنه. یعنی اینکه یادمون باشه که من یادم باشه که من خیلی چیزا رو بلد نیستم هنوز، باید یاد بگیرم و یادم باشه که خیلی چیزا هنوز وجود داره که بخوام تجربهش بکنم، مثل اون بچه‌ای که میاد تو این دنیا و اینا رو داغی و سردی رو تجربه میکنه و این یه همچین چیزی باعث میشه که هر روز تنگار یه روز باحالی باشه که حتی اگه قراره کارهای روتین انجام بدی.
این چیزیه که باید حواست بهش باشه، نه این پکیجایی که داریم میکنیم. یعنی به این نباید آدم فکر بکنه که من قراره این کارا رو انجام بدم، بعدن قراره چجوری پکیجش بکنم. میدونی؟ یعنی ولی تو جزئیات چجوری داری مدیریتش میکنی. یه چیزی که وجود داره، حالا داری تو به زبان دیگه این پکیجینگ رو میگی، من میخوام یه زاویه دیگه ای بهش نگاه کنم. ما یه مهارت فلسفی داریم، یه تکنیک فلسفی داریم به اسم اینر ریفلکشن که مال چند هزار سال پیشه. این داره میگه که تو باید بیای دائم مرور کنی. حالا فرصت گفتگوهای این چنینی، چه با دوستی، چه دو ایونت و رویدادی، چه توی پادکست این چنینی، به تو داره فضای این رو میده یادآوری کنی که چطوری داری کار میکنی، فکر میکنی. چرا حالا این اینر ریفلکشن اهمیت داره؟ تو وقتی که سوار بشی روی اتفاقاتی که تو ناخودآگاهت داره شکل میگیره، تبدیل بشده به یک روتین و عادتی و تو دائم داری تکرارشون میکنی، به تو فضای این رو میده که آگاهی نسبت بهش پیدا کنی و بهبودش بدی اگر دغدغش رو داشته باشی. برای همین خیلی از روانپزشکا، تراپیستا، خیلی از مشاوره‌های فلسفی، حالا ما تو ایران نداریم ولی یک پزشکایی هستن خارج از ایران که تو میری درگیری‌های فلسفیت رو باهاشون میذاری وسط و اونا به تو مدل نگاه کردن و مدل فکر کردن، پرکتیشنر هستن. یعنی کمکت میکنن که تو بتونی اونها رو توی زندگیت کاربردی ازشون استفاده کنی. خیلی از اونا به ژورنال نویسی و ریویو کردن روز چجوری گذشت، چه چیزهایی برای تو داشت، چه چیزهایی رو یاد گرفتی، دائم تو رو میبره سمت اون اینر ریفلکشنه. حالا تو داری میگی پکیجش میکنید و ممکنه خودتون رو گول بزنید. من میگم پکیجش کنید و خودتون رو باهاش گول نزنید. پکیجش کنید، ببینید چجوری میتونید بهترش کنید. موافقم. اینو من فقط گفتم تو پرانتز، خیلی هم پرانتزم مثل همیشه طولانی و بزرگ بود. خیلی جالب بود. بگم به خاطر اینکه واقعا لازمه آدما یه سری چیزا رو هی بهشون میگن فلان کارو برید بکنید، هر شب به روزتون فکر کنی، ولی نمیان بگن که آقا این کار رو انجام دادید برای چی انجام بدید، بعدش قدم بعدی چی کار کنید. چون تو هم داشتی از اون ور زاویه مخالفش نگاه میکردی که گوله این چیزا رو نخورید. من میگم اوکی اینو انجام بدید، حتما انجام بدید، ولی اینطوری بیشتر قصه خودمو دارم. آره. سوال آخر، دوست داری این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی؟ به چه کسی؟ خیلی سوال سختیه. خیلی سوال سختیه. یه لیست بنویسم. تو شاید جواب لیستی باشه. خب من خیلی آدمای موثر تو زندگیم داشتم و میتونم لیستشون رو بگم که کیا بودن. ماشاءالله کسی که اون هم دنبال الهام گرفتن بوده. من از همه آدما هم راستش رو بخوای الهام میگیرم. یعنی همه برام آدما کلا جالبن، چون هر آدمی انگار چون یه قصه‌ای رو تجربه کرده حتما یه چیزی داره که به تو بگه. دقیقاً. ولی مثلا میتونم به یه کسی تقدیمش کنم که نمیشناسمش. یه کسی که دنباله یه تصویریه. بله. که دوست داره حالا هر جا که هست. یه کسی که دوست داره که یه تصویری پیدا بکنه که بتونه یه پله بره بالاتر، یه قدم بره جلوتر. و اگه این حرفایی که زدیم یه کوچولو کمک کرد به یه نفری که داره الان اینو میبینه و باعث میشه که اون تصویر بهش اکسپوز بشه و بره دنبال تصویرهای دیگه، من دوست دارم اینو تقدیمش کنم به اون. عالی. بهترین حالت ممکن. ندا جون واقعا ممنونم دعوتمو قبول کردی، کوزی کورنر اومدی. مرسی از تو. خیلی به من مزه داد. چسبید واقعا، ممنونم ازت. مرسی از تو واقعا. همونطور که میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. بارها گفتم بازم میگم، ما در کوزی کورنر به دنبال بین‌المللی شدنیم. برای اینکه بتونیم به این خواستمون برسیم، این هدفمون رو تیکش رو بزنیم، به کمک تک تک شما احتیاج داریم. شما با معرفی کردن ما به دیگران، با دنبال کردن پلتفرم‌های مختلف ما،
به ویژه اینستاگرام و یوتیوب به ما کمک میکنید که به عنوان یک رسانه قدرتمون بالاتر بره. دنیای امروز دنیاییه که وقتی از یک چهره بین‌المللی و حتی محلی دعوت میکنی نگاه میکنه ببینه سایز و تاثیرگذاری اون رسانه چقدره و بعد دعوتت رو قبول میکنه یا رد. جدا از معرفی کردن ما حتما پلتفرم‌های مختلف ما رو دنبال کنید و با همون در ارتباط باشید. اینطوری در آینده نچندان دوری چهره‌های بین‌المللی رو هم توی کوزی کورنر می‌بینی و فرایند خلاقه و مسیر خلاقه‌شون رو دنبال می‌کنی. مراقب خودت باش. به زودی می‌بینمت.